درود رفقا، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من امیرم و به یک ویدیو دیگه از کانال ایساتیس استارت خیلی خوش اومدین. توی این دوره‌ای که شروع کردیم موضوعش در مورد زبان برنامه نویسی پایتونه. میایم بررسی میکنیم که اصلا پایتون چی بوده، چی کار میکنه و چه کاربردهایی رو توی پروژه های ما داره. این دوره توی 2 قسمت برگزار میشه. قسمت اول کلا مقدماتی پایتون رو ما بررسی میکنیم و توی قسمت دوم میریم به مباحث پیشرفته پایتون میپردازیم. در آخر هم که کلا میریم سمت این که خب پروژه‌های مختلف رو با پایتون با همدیگه پیاده سازی کنیم، مثل پروژه خب ساخت ربات تلگرام، پروژه طراحی وبسایت، طراحی اپ، پروژه‌های اسکریپت اسکرپینگ وب و از این نوع پروژه ها رو میایم با هم دیگه تمرین میکنیم، برنامه نویسیش میکنیم و آماده میشیم برای حالا گرفتن پروژه های مختلف و وارد شدن به بازار کار. با من همراه باشید. خب بریم سراغ این که ببینیم اصلا پایتون چیه. ببینید دوستان، پایتون یه زبان برنامه نویسیه که خیلی محبوبه. تو سال تقریبا 1991 بود که نسخه اول این زبان پابلیک شد. اول کار که زبان برنامه نویسی پایتون اجرا شد بیشتر برای خب ریاضیات اومده بود که ازش استفاده کنن. حالا کم کم تو بخش‌های مختلف مثل حالا توسعه نرم افزار سرور، توسعه برنامه‌ها، نرم افزارهای مختلف، حالا چه تحت وب، چه تحت دسکتاپ، چه تحت حالا نرم افزارهای موبایل مثل iOS، اندروید و برنامه‌های به صورت اسکریپتی کم کم تو این حوزه‌های مختلف وارد شد. و خب یکی از کاربردهای خیلی مهمش اینه که ما از زبان پایتون برای هوش مصنوعی هم استفاده میکنیم. چرا؟ چون این سری کتابخونه‌های خیلی کاربردی داره که کار با هوش مصنوعی رو تو زبان پایتون برای ما خیلی راحت تر میکنه. میتونم بگم که خب کاربرد مهم دیگرش اینه که ما میتونیم با داده‌های بزرگ، داده‌های کلان توی پایتون کار کنیم و اونا رو آنالیز کنیم، به پایگاه داده‌های مختلف متصل بشیم، داده‌ها رو دریافت کنیم، آپدیت کنیم، ذخیره کنیم و اینجور کارها رو روش انجام بدیم. چرا باید اصلا بریم سراغی که ما از پایتون استفاده کنیم؟ ببینید دوستان، پایتون خب یه زبانیه که روی همه سیستم عاملا جواب میده. یعنی شما از ویندوز تا مک تا لینوکس، راسپبری پای، حتی نسخه‌های بهینه‌اش مثلا روی اندروید، iOS با استفاده نرم افزارهای مختلف میتونید نصبشون کنید. خب و یه چیز خیلی خوبی که داره، سینتکس زبان برنامه‌نویسی پایتون خیلی به زبان انگلیسی شبیه. خب و برای همینه که یادگیریشو خیلی راحت تر میکنه. خب پایتون یکی دیگه از بخشاش اینه که خب یه جامعه برنامه نویسان خیلی بزرگی داره. خب و باعث میشه که شما به هر مثلا خطایی که خوردید خیلی راحت میتونید اونو بیاین حالا مطرحش کنید و برطرفش کنید. یکی دیگه از مواردی که داره، پایتون یک زبان مفسریه. خب یعنی چی مفسری؟ یعنی میاد خط به خط اجرا میشه و خیلی راحت میشه دیباگش کرد و مشکلش رو برطرف کرد. اگر بخوام این مقایسه حالا انجام بدم بین پایتون و یه زبان برنامه نویسی دیگه، ببینید برای مثال حالا تو حوزه وب رو میام مثال میزنم، سمت سرور. ببینید ما از پایتون میتونیم سمت سرور استفاده کنیم، از PHP هم میتونیم استفاده کنیم. خب ولی خب مثلا به شخص من خودم تقریبا 4 سال PHP کار کردم، PHP لاراول. بعدش اومدم سمت پایتون و فریمورک های مختلفه. چرا اومدم سمت پایتون؟ یکی این که ببینید من توی PHP خب برای هر بخشی نیاز بود که مثلا یک کد رو هی تکرار کنم. یادم مثلا بخوام اینجوری بگم بهتون، یه پروژه‌ای به من داده شده بود. خب من بیام اونو طراحی برای اینکه اونو طراحی کنم خب باید پنل ادمین رو براش اول پیاده سازی می‌کردم و ادامه ماجرا. خب
ولی توی جنگا اصلا به این شکل نیست. شما توی جنگا وقتی که دیتابیس رو ساختی با یک کلید ادمینت آماده است. توی پایتون پنل ادمین و اینا آماده است و کار باش خیلی راحته. از سمت دیگه نگاه کنید بحث امنیت رو خود پایتون حالا فریمورک های مختلفش که داره اومدن تا حد زیادی امنیت رو ساپورت کردن، یعنی بهینش کردن و نیاز نیست شما خودت رو بحث امنیتش آنچنان بخوای مانور بدی. در حد یکی دو سه مورد حل کنی کارت راه میفته. ولی خب مثلا تو زمان پی اچ پی به این شکل نبود. شما از 0 تا 100 خودت باید همه موارد رو هندل میکردی. حالا چه فریمورک لاراولش مثلا استفاده میکردی چه فریمورک های دیگه. تو بحث مدیریت کردن خطاها و باگ های امنیتی خیلی خودت کارت بیشتر میشد. ولی خب توی پایتون به هیچ وجه این نبود و این خب پایتون همین گفتم خیلی راحت تره، یعنی تقریبا سینتکسش مثل زبان انگلیسیه و راحت تونستم باش ارتباط بگیرم. با اینکه مثلا من الان 10 ساله دارم توی این حوزه فعالیت میکنم و 4 سال اول پی اچ پی بود، خیلی راحت تونستم سویچ کنم روی پایتون و کلا هر پروژه‌ای هم انجام داده بودم اونا رو هم بیارم روی پایتون که بعدا بتونم بحث پشتیبانیشو داشته باشم. خب حالا بریم سراغ این که ببینیم ما اگر بخوایم روی سیستم از پایتون استفاده کنیم باید چه پیش نیازهایی رو داشته باشیم. من بیایم روی صفحه دسکتاپ. ببینید دوستان، من حالا مرورگرام رو اجرا میکنم. برای اینکه ما بتونیم از زبان پایتون استفاده کنیم یکی اینکه خب باید وارد سایت python.org بشیم و از بخش دانلود بیایم و از بخش دانلود فور ویندوز حالا دو تا گزینه داره. یکی این که پایتون اینستال منیجره، یعنی خودش میاد یعنی اون پکیج پایتون رو دانلود میکنه روی سیستم نصب میکنه اتوماتیک. یکی اینم که خب استندالون اینستالره، یعنی یه فایل اگزه رو به شما میده، حالا یه حجم بالایی داره و میتونید خودتون نصبش کنین. حالا منم اینجا نسخه استندالونش رو میزنم که دانلود شه برام و خب میگم توی گوشه دانلود هم ذخیره شه و روی سیو میزنم. اوکی، حالا یه مدت زمان طول میکشه تا فایل دانلود شه. تا این داره دانلود میشه بریم سراغ این که خب حالا ما کدای پایتونمون رو توی چه نرم افزاری باید بنویسیم. نگاه کنیم حالا از قدیم نرم افزار نوتپد بود، نوتپد پلاس پلاس بود. کم کم خب برای اینکه اون نحوه کار کردن با شناسایی راحت‌تر بشه یه سری کد ادیتورها و IDE های مختلفی هم اومدن توی کار و خب ما میتونیم از اونها استفاده کنیم. بهترین کد ادیتوری که میتونم بهتون پیشنهاد بدم کد ادیتور VS کد هستش، ویژوال استودیو کد، که حالا اینو میتونید روی سیستمتون نصب کنید و حالا اکستنشن های که مربوط به پایتون میشه رو روش نصب کنید و ازش استفاده کنید. من توی این آموزش برای اینکه حالا زبان فارسی هم رو راحت‌تر بتونیم داخل پروژه‌مون بنویسیم و اون ساپورت کنه اون آلدی، میایم ما از پای چارم استفاده میکنم. خب یعنی کافیه سرچ کنید پای چار. خب سایت جت برینز اینجا براتون بالا میاد و میتونید پای چارم رو دانلود کنید و نصب کنید روی سیستم. حالا که با هم دیگه روش نصبش رو اینا میریم جلو. از اونجایی که خب نرم افزار پایچارم یه نرم افزاری که لایسنس نیاز داره و توی ایران هم که ما حالا خیلی سخته بخوایم لایسنس تهیه کنیم، پرداخت بین‌المللی داشته باشیم و اینا. من وارد سایت صاف 98 میشم و اینجا ادامه مطلبش رو میزنم که بریم برای دانلود پایچارم. نسخه 2026 رو میذارم برام دانلود شه. حالا یه حجمی هم داره. اوکی، خب ها فیلتر کنم دیگه روشن، مشکلی نداره. میام اینجا از بخش آپشن اینو آقا اوکی ببخشید اشتباه کردم. خب میام اینجا پروکسی اینجا این دامنش هم رو میام که این لیست چیزا قرار میدن که الان مشکل دانلود دیگه باش نداشته باشم. اینم اپلای چنج. خب یه بار دیگه اینجا رفرش میکنم تا دانلود برام انجام بشه. خب
تا دانلود پایچارم انجام میشه برنامه پایتون ما دانلود شد. بریم با هم دیگه پایتون رو نصبش کنید. برنامه پایتون که اجرا میکنید فایل نصبیش خب توی صفحه اول میگه که خب من نسخه 3.14 64 بیت پایتون هم میگم اوکی. چند تا گزینه داره به شما نمایش میده. ما که حالا باید رو اینستال ناو بزنیم، ولی از این دوتا گزینه این پایین خب حتما تیک add python.exe to path رو بزنید که بعدا بتونیم ما از طریق ترمینال هم به پایتون دسترسی داشته باشیم. پس من این تیک رو میزنم و روی اینستال ناو کلیک میکنم تا برنامه پایتون هم اینجا برای من نصب بشه. خب الان پایتون که کامل روی سیستممون نصب شد، از این طرف هم پایچارم هم دانلودش تموم شد. خب پایتون کالا نصب شد، من اینجا روی کلوزش میزنم برای اینکه ببینیم خب کامل آیا پایتون نصب شده یا نه. کافیه که بیایم و از حالا منو استارت برنامه ران رو اجرا کنیم و داخلش بنویسیم cmd تا cmd اینجا برای ما اجرا بشه. داخل cmd من می نویسم پایتون داش وی بزرگ و همونجور که میبینین داره نسخه پایتونی که نصب شده روی سیستممون رو به من نمایش میده. پس اوکیه دیگه و پایتون روی سیستممون کامل نصبه. حالا که پایتون نصب شده باید بریم سراغ این که آیدی مورد نظرمون هم رو روی سیستممون نصب کنیم که حالا ما گفتیم پایچارم رو هم من از کجا دانلود کردم؟ از صاف 98. حالا من یه لحظه دوباره وی پی ان رو قطع کنم. اینجا توی صاف 98 ما اومدیم و سرچ کردیم پایچارم و حالا این نسخه 2026 رو گذاشتیم برامون دانلود شد و حالا میریم سراغ نصب کردن. روی اجرا و نصب کلیک میکنم. خب و حالا صبر میکنم تا فایل ستاپ پایچارم برام اجرا بشه. این فایل ستاپ پایچارم با چند تا نکست ساده میتونید روی سیستمتون نصب کنید. به این پنجره که رسیدید اینستالیشن آپشن تیک پایچارم رو بزنید و اینجا دات پیوای نوتبوک و اوکیه اون رو دیگه نمیخواد تیک بزنید، همین دوتا اولیشو تیک بزنید حتما. روی نکست و اینستال کلیک کنید. حالا صبر میکنیم تا پایچارم هم به خوبی روی سیستممون نصب بشه. خب رفقا بعد از اینکه نصب پایچارم به پایان رسید نمیخواد اینجا تیکه ران پایچارم رو بزنید و اجرا شه. اینجا روی فینیش کلیک کنید. حالا توی صاف 98 بیاین بخش آموزش نصب و فعالسازی و از اینجا یه لینک اینجا براتون گذاشته این فایل رو که دانلود کنید. خب من اینجا روی دانلودش میزنم. اوکی فایل که دانلود شد فایل زیپ رو بازش کنید. خب روی چند تا پوشه چند تا فایل اینجا وجود داره. یکی کاری که باید بکنیم بیایم و پوشه GA نت فیلتر رو خب ببریم توی درایو سی مون ذخیره کنیم. من اینجا وارد درایو سی میشم. خب و حالا اینجا پسورد فایلم اگر نیاز داشته باشه کپی کنم راحت تره. اینو میکشم و توی درایو سی هم قرار میدم. پسورد رو میزنم تا فایل توی درایو سی کپی بشه. خب بعد از اینکه کپی شد میگه که وارد این پوشه بشید و وارد پوشه اسکریپت بشید. دو تا فایل اینستال کارنت یوزر و آل یوزر رو به ترتیب اجرا کنید. اوکی خب من اینجا وارد این پوشه میشم. وارد پوشه اسکریپت اینستال کارنت یوزر اجرا میکنم. با دسترسی ادمینم رو اجرا میکنم، یعنی ران از ادمینیتور میخوام بکنم. اگر گزینش داشته باشه که نداره مشکلی نیست. خب پس ما همینجوری برنامه رو میریم که اجرا کنیم که حالا اپ بلاکت میده. اونم به خاطر سیستم منه. خب اینو ما بایستی خب یه جوری اجراش کنیم دیگه، چاره ای نیست. میایم و یه کاری انجام میدیم. خب رفقا اگر شما مثل من حالا بدون خطای اسمارت اپ کنترل و این چیزا داد، خیلی راحت برید توی منو استارتتون سرچ کنید اسمارت اپ کنترل. خب روش که کلیک کنید خب برای شما اینجا روی آن قرار داره که داره بهتون خطا میده. رو آف قرارش بدین و برنامه رو اجرا کنید. حالا من اینستال آل یوزر رو زدم، کارنت یوزرم رو میزنم که
روی سیستم نصب بشه. خب و وقتی که اینا رو زدید و اوکی زدید، حتما باید یکی یکی ثبت کنید تا پیام دان به شما نمایش بده و روی اوکیش بزنید. خب بعد از اینکه این کارو کردیم، میگه که برنامه رو اجرا کنید و اگر کد خواست وارد فایل اکتیویشن کد بشید و کد اونجا بردارید و فعالسازی رو انجام بدید. خب من اینجا میام و پایچارم رو اجرا میکنم. ببندم که دیگه کارش ندارم. این فایل زیپ اینم برگردیم ضبط میکنیم حالا تا اجرا بشه پایچار. من دیگه چه فایلایی گذاشته اینجا؟ هیچی نداشت. اوکی ما اینجا تیکه اینو میزنم، کانتینیو رو کلیک میکنم، میگم نمیخوام چیزی ارسال کنی، دسترسی رو اینجا بهش میدم. میگه که حالا یه مثلا خود ادیتورهای دیگه ای داری روی سیستم، میخوای تنظیمات رو از اونجا بیارم؟ میگم نه، اسکیپ کن و تنظیمات خودتو داشته باش. خب اوکی ما الان اینجا دیگه پایچارم برامون اجرا شد. خطای لایسنس هم که چیزی بهمون نمایش نداد. خب حالا اگر نمایش میداد باید روی اکتیویشن کد میزدیم و اون فایل رو برمی داشتیم و کد داخلش قرار میدادیم. اوکی حالا من اینو میبندم، حله دیگه نمیخوام نمایش بده. اگزیت. بریم که اولین فایل پایتونمون رو بسازیم و ازش استفاده کنیم و آموزشمون رو دیگه کار تو بحث برنامه نویسی پایتون و اینا کامل شروع کنیم. من اینجا وارد پوشه حالا درایو ای هم میشم، یه پوشه اینجا درست میکنم مثلا پایتون. خب داخل این پوشه میام راست کلیک میکنم شو مور آپشن و میگم این پوشه رو باز کن با استفاده از پایچار. اوکی و حالا ساب میکنم تا پایچارمم اینجا کامل باز بشه. یه دسترسی از من میخواد، میگه که آقا این پروژه اوکیه تو این پوشه هست و از این چیزا. میگم که آره درسته، دسترسی امنیتیش هم بهش میدم و پوشه ما الان توی آیدی پارچار به خوبی باز شد. دقت کنید ما پوشمون داخلش چیزی نبود. خب وقتی که اومدیم این پوچه رو با پایچارم بازش کردیم، خب خودش اومد داخل پایچارم یه فایلی تحت عنوان main.py تعریف کرد. خب حالا چرا .py؟ حالا من اینو پاکش میکنم خب یه بار دیگه خودمون از اول بسازیمش. اوکی اینم دیلیت. اوکی چرا .py؟ نگاه کنید فایل های پایتون همشون پسوندشون باید .py باشه تا اون پس کن سیستم این فایل رو بتونه بشناسه و حالا پردازش هایی رو روش انجام بده. حالا ما میخوام یه فایل جدید پایتون رو درست کنیم. من اینجا راست کلیک رو میزنم و میام از بخش نیو ساب میکنم تا لود بشه و اینجا خودش پایتون فایل رو نوشته. پایتون فایل رو کلیک میکنم و کافیه که اینجا یه نامی رو صرفا براش در نظر بگیرم. من اینجا همین مین رو قرار میدم. خب الان پایتون ما فایل پایتونمون به خوبی خب ساخته شد و میتونیم حالا ازش استفاده کنیم. این خطایی هم که این بالا میده خب فعلا ازش رد میشیم. توی حالا بخشای بعدی ویدیو میرسیم که آقا محیط انوایرمنت پایتون چیه و چه کاربردی داره. صرفا حالا ما اینو ازش رد میشیم و نمیخوایم فعلا ستاپش کنیم. خب بریم سراغ این که حالا کد نویسی پایتونمون رو شروع کنیم. قبل از هر شروعی برای پایتون اینو بدون بگم که زبان پایتون یه سینتکس خیلی خاصی داره. خب یعنی جدا از اینکه حالا به زبان انگلیسی شبیه و یادگیریش راحت، داخلی راحت میتونیم کدش بنویسیم، یه چیز جزئی رو باید رعایت کنیم. اینم تو رفتگی توی کدها هستش. خب یعنی چی؟ یعنی اینکه آقا مثلا ما وقتی که داریم بدونی که اینجا تو رفتگی داشته باشیم این قسمت. خب بزرگترش کنم، میخوام زومش کنم. خب تنظیمات آرزو که آلت شیر. اوکی آلت. نگاه کنید الان اینجا خب ما تو رفتگی رو نداریم برای کدمون. خب یعنی خب این رو بدنه اصلی داریم کد می‌نویسیم، ولی مثلا یه چیزی داریم که حالا جلوتر بهش میرسیم خب تحت عنوان ایف.
خب و حالا یه شرطی رو میذاریم. اگر ما بخوایم بگیم که آقا مثلا این کد بعدی زیر مجموعه ایفه، حتما بایستی که یه فاصله ای رو اینجا ما قرار بدیم. این فاصله حالا استانداردش 4 اسپیسه، یعنی 4 تا کاراکتر فاصله است. خب ولی خب بعضا تنظیم کردن تا 8 اسپیس، ولی خب استانداردش 4 تا، ما هم با همون 4 تا کار میکنیم. پس این تنها سینتکسی که ما باید توی پایتون رعایت کنیم، یعنی تو رفتگی ها رو رعایت کنیم به همین سادگی. اوکی، من اینجا خب فیلتر شکنم هم فعال کنم. اوکی. اوکی، حالا که ما این سینتکس رو آشنا شدیم باش، که فهمیدیم تو رفتگی توی پایتون خیلی مهمه، بریم سراغی که خب اولین پیام رو توی پایتون ما چاپ کنیم. این اکثر زبان‌های برنامه نویسی خب اولین خطی که اجرا میکنن پرینت هلو ورد، یعنی میخوان توی خروجی کلمه هلو ورد رو نشون بدن. حالا توی پایتون ما چجوری میایم توی خروج چیزی نمایش میدیم؟ با استفاده از تابعی به اسم پرینت. ببین من اینجا نوشتم پرینت هلو ورد. خب و الان بخوام اینو اجرا کنم کافیه F5 رو بزنم و اینجا اوکی یا نه میام اینجا روی کلیک میکنم و رام رو میزنم. anyway چرا خب مثل که اینش رو تنظیم نبا باید بکنیم، حالا تو چیزای بعدی تنظیم میکنیم. میام اینجا F12 رو میزنم تا محیط ترمینال اینجا برای من اجرا بشه. خب محیط ترمینال هم تو خود پوشای پایتون هم داره اجرا میشه و صرفا کافیه که من اینجا بنویسم پایتون main.py و اجراش که کنم میبینید که کلمه هلو ورد رو اینجا توی خروجی به من نمایش داد. خب حالا ما n تا هلو ورد میتونیم پشت سر هم قرار بدیم و وقتی که فایلمون رو اجرا کنیم هر n تا اون متنی که نوشتیم رو به ما نمایش میده. مورد بعدی که توی پایتون ما داریم چیزی تحت عنوان کامنت گذاریه. ببینید دوستان، کامنت گذاری خیلی مهمه. چرا؟ چون باعث میشه که خوانایی کد بالاتر بره. ببین شما یک کدی که می‌نویسی، یه پروژه، همیشه که خودت پای اون نیستی، خودت مسئول اون پروژه نیستی. خب توی دراز مدت ممکنه حالا بعد مثلا 1 2 سال 3 سال پروژه تو بیفته دست یه نفر دیگه. خب و یه نفر دیگه بازش کار بکنه. حالا اگر شما کد خوانا ننوشته باشی، خب مثلا برای متغیرها و برای حالا تابع‌های مختلف نیومده باشی کامنت بذاری و بگی که آقا این تابع این کارو میکنه، خب طرف گیج میشه و خیلی زمان بیشتری رو باید صرف کنه تا مفهوم کد شما رو بفهمه. خب برای همین اومدن چیزی تحت عنوان کامنت رو طراحی کردن که حالا ما اگر بخوایم از کامنت استفاده کنیم کافیه که اینجا مثلا بیایم از هشتگ استفاده کنیم. خب هشتگ مثلا بنویسیم آقا this code print hello world. خب یه توضیحی رو باید توی هشتگ در مورد کد پایینش ما بنویسیم که حالا اون شخص دیگه‌ای که میاد این کد رو میبینه، یا نه اصلا شما این پروژه رو نوشتی یه سال دیگه میخوای حالا به آپدیتش کنی، خب قطعا بعد 1 سال خیلی از چیزها، خیلی از کدهایی که توی پروژه نوشتی فراموشت شده. خب همین سیستم کامنت گذاری اونم به صورت استاندارد باعث میشه که شما زمان زیادی رو دوره صرف نکنید بیای یاد خودت بیاری که آقا چی نوشتم چیکار کرده بودم. خب صرفا کامنت رو میخونی و میفهمی که حالا این تابع چیکار میکنه و مثلا حالا باید این تابع رو برم آپدیتش کنم. اوکی، این که از بخش کامنت گذاری. بریم به بخش جذاب متغیرها. ما توی پایتون، من این اضافی ها رو پاک کنم اینجا ببینم ضبط قطع نشده باشه. نه، ما توی پایتون برای اینکه بخوایم متغیر بنویسیم خب بایستی که از یک قانون پیروی. اونم چیه؟ قانون کامل پیست. خب
و اینکه ما نمیتونیم مثلا اول متغیرهامون عدد بذاریم و از یه سری اسامی هم نمیتونیم استفاده کنیم. خب یعنی چه جوری؟ قانون کامل کیس رو بخوام توضیح بدم بهتون، یعنی اینکه بیایم حروف اول کلماتی که داخل متغیرمون میخوایم استفاده کنیم رو بزرگ کوچیک کنیم. خب یعنی چی؟ مثلا میخوام بگم یه متغیر درست کنم تحت عنوان first name. خب به جای اینکه بیام اینجوری بنویسم first name، خب کافیه که بیام این حروفای اولشون رو بزرگ کوچیک کنم. خب و اینجوری میام خب دارم از قانون کامل کیس پیروی میکنم. ببینید من اگر اینجا پشت این متغیر first name بیام یه عدد بذارم، سریع اینجا به من داره خطا میده. میبینید یه خط قرمزی اینجا کشیده و از این بخشم یکی ارور برای من نمایش داده. پس ما نمیتونیم که اول متغیرها عدد استفاده کنیم، یا میایم از قانون کامل کیس استفاده میکنیم، یا اصلا نخواستیم کامل کیس استفاده کنیم میایم و مثلا بین دو تا کلمه‌ای که از هم جدا بودن یه آندرلاین میذاریم. اوکی، دقت کنید که نمیتونیم داش بذاریم، حتما بایستی آندرلاین باشه. نکنه من الان داش گذاشتم خطا گرفت، آندرلاین که میذارم مشکلی نداره از این بابت. خب این که حالا متغیر، بریم سراغ این که اصلا حالا این متغیری که تعریف کردیم از چه نوعیه. نگاه کنید دوستان، ما توی پایتون چند نوع متغیر داریم. خب یه متغیر داریم تحت عنوان استرینگ که میایم و به این شکل می‌نویسیم. مثلا یه اسم متغیر رو می‌نویسیم برابر است با، و حالا دابل کوتیشن میایم استفاده میکنیم یا تگ کوتیشن استفاده میکنیم و مقادیرمون رو داخلش قرار میدیم. استرینگ میشه همون متن. و مورد بعدی، متغیر نوع بعدی که داریم ما اینتیجر هستش. خب اینتیجر یعنی مثلا متغیرهای عددی. خب مثلا من اینجا یه متغیر دارم، خب و عدد ثابت، عدد طبیعی میخوام داخلش بنویسم. خب عددی که اشار نداره میخوام داخلش بنویسم. این نوع متغیرها رو ما بهش میگیم متغیرهای اینتیجر. نوع بعدی که متغیر داریم ما متغیر فلوت داریم، یعنی متغیری که اعداد اعشاری رو به خودش میگیره. خب چجوری؟ یعنی مثلا من اینجا این متغیر درست میکنم تحت عنوان مثلا نام. خب اینو قرارش میدم با 9 × 14. خب این میشه متغیر از جنس از نوع فلوت. حالا چجوری میتونم بررسی کنم که آقا متغیر من تایپش چیه، یعنی از چه نوعیه؟ کافیه که اینجا توی تابع پرینت خب بیایم از تابع استفاده کنیم تحت عنوان تایپ. خب ببین من الان گفتم اینجا آقا پرینت کن تایپ، یعنی نوع متغیر اسکور، نوع متغیر نام و نوع متغیر فرست نیم. الان که بیام برنامه رو اجرا کنم، اگر دقت کنین میگه که خب اسکور اینت، نام فلوت و فرست نیم هم استیاره. اینا مخففات هستن. خب و حالا اینجا اومده به من نمایش داده. خب مورد بعدی که میخوایم بهش بپردازیم اینه که ما خب لازم نیست که مثلا وقتی میخوام یک متغیر رو مقدار دهی کنیم خب حتما اینجوری بیایم زیر هم بنویسیم. مثلا 3 تا متغیر داریم میخوایم مقدار دهیشون، خب لازم نیست که بیایم اینجوری زیر هم بنویسیم. میتونیم بیایم چیکار کنیم؟ مثلا ما متغیر داریم تحت عنوان نیم. خب نیم، بعد دیگه چه متغیری داریم؟ مثلا سیتی رو داریم که شهر اون شخص رو میخوایم داخلش قرار بدیم و فون. خب ما این متغیر رو داریم، یعنی اومدم اینجوری پست جلو روی هم با کاما از هم سوا کردم، یعنی جدا کردم اینا رو. خب ما این متغیر رو داریم، حالا میخوایم هر کدوم مقدار خودش رو بریزیم داخلش. خب مثلا نیم رو من دابل کوتیشن میذارم، قرارش میدم امین. سیتی رو دوباره دابل کوتیشن میذارم، مینویسم مثلا تهران
و برای فون هم چون فون عدد صحیح هم هست، این دیگه نیاز نیست ما بیایم از دابل کوتیشن استفاده کنیم. میام اون شماره مد نظرم رو مثلا داخلش قرار میدم. حالا میام از تابع پرینت استفاده میکنم خب و میگم آقا پرینت کن مثلا نیم رو خب و میام این سه تا متغیر دیگه هم رو زیرش قرار میدم. حالا که برنامه رو اجرا کنم میبینید که این متغیرهایی هم که ما به ترتیب اینجوری نوشتیم و مقدارشون کردیم داره توی خروجی به ما نمایش داده میشه. پس فهمیدیم که ما اینجوری هم میتونیم مقادیر رو چیکار کنیم، مقداردهی کنیم. بریم سراغ مبحث بعدی که حالا پرینت هم که توضیح دادم بهتون. خب دیگه چی داشتیم؟ من اون چک لیست نوشتم اینجا، باید چک کنم که ببینم به ترتیب پیش بیام که سرفصلا قاطی نشه. بریم سراغ کلا دیتا تایپ ها دیگه. آره شما تا اینجا خب با چند تا متغیر آشنا شدید یا بهتره بگم چند تا دیتا تایپ. با استرینگ متغیر متنی آشنا شدین، با فلوت متغیر اشار آشنا شدین، با اینت هم متغیر اعداد صحیح آشنا شدین. خب ما حالا چند نوع دیگه متغیرم داریم که تصمیم گرفتم حالا تو ادامه بهش بپردازیم. مثلا متغیر لیست رو داریم که میتونیم یک آرایه داخلش، یعنی یک لیستی از چیزها رو داخل یه متغیر قرار بدیم که بهش میگیم آرایه. تاپل رو داریم، دیکشنری رو داریم، بولیان. آره مثلا بولیان رو میتونم بهتون بگم. خب اون چیز حالا پیشرفته تری نیست که حالا نفهمید. خب بولیان کلا ساختار صفر و یکیه. یعنی چی؟ مثلا ما میخوایم استاتوس رو داشته باشیم، مثلا استاتوس یوزر. خب اگر صفر باشه یعنی فالس باشه یعنی یوزر غیر فعاله، ترو باشه یوزر فعاله. خب یعنی من اینجا بنویسم ترو یعنی یوزر من فعاله، بنویسم فالس یوزر من غیر فعاله. خب به این نوع متغیری که فقط ترو فالس میگیره یا صفر و یک میگیره بهش میگیم متغیر بولیان. خب متغیر تقریبا شرطی مثلا میتونیم بهش بگیم. خب چون حالا بیشتر این خاصیت ما تو شرط داریم استفاده میکنیم. خب اینم از این. یه چیز جالب اگر بخوام بهتون بگم، ببینید دوستان توی پایتون ما الان یک متغیر درست کنم به اسم x و دو داخلش قرار بدم، این متغیر میشه از نوع اینتیجر. درسته؟ همین دو رو بیام داخل دابل کوتیشن یا تک کوتیشن قرارش بدم، این متغیر میشه از نوع استرینگ. این کاری نداره که محتواش چیه، میگه که متغیر مقدارش داخل دابل کوتیشنه پس از نوع استرینگ. خب فرض حالا من یه متغیر دیگه هم دارم به اسم y که برابر با 3. خب من اگر بخوام بیام این دوتا متغیر رو با هم دیگه جمع کنم، یعنی 2 و 3 رو با هم دیگه جمعشون کنم، یعنی میگم x رو به علاوه y کنم، ببخشید y کنم. خب و اینجا توی خروجی فایلم رو اجرا کنم، خب اینجا دارم میاد خطا میده. چرا داره خطا میده؟ میگه که ببین تو نمیتونی آقا str یا استرینگ رو با اینتیجر جمع کنی یا به هم بچسبونی. ببین من الان اگر جفتش رو بیام بکنم استرینگ و فایلم رو خروجی بگیرم به من 23 نمایش میده. چرا؟ چون میاد متن x یعنی محتوای x رو میچسبونه به محتوای y، و یعنی به علاوه میکنه میچسبونه به محتوای y. ولی خب من میخوام این دوتا رو جمع کنم و حالا مثلا داده ای هم که به من دریافت شده، من دریافت کردم استرینگ. خب چجوری میتونم اینو تبدیل کنم به اینتیجر؟ میتونم بیام از تابعایی که حالا توی حوزه توی بخش مثلا این پایتون کستیم میتونیم بیایم از اینا استفاده کنیم. به چه شکلی میایم استفاده میکنیم؟ ببین من الان این دو هم استرینگه، درسته؟ میخوام تبدیل بشه به اینتیجر.
میام از اینت استفاده میکنم، از تابعی به اسم اینت استفاده میکنم و مقدار 2 رو داخلش قرار میدم. اینجا هم به همین شکل اینتو مینویسم و مقدار 3 رو داخلش قرار میدم. الان که دوباره بیام من فایل رو اجرا کنم میبینید که اومد این بار با هم دیگه این دوتا رو جمع. پس ما با استفاده از تابع اینت اومدیم نوع دادمون تبدیل پذیر به اینت بود رو تبدیل کردیم. خب حالا فقط اینت داریم؟ نه، تابعای دیگه هم داریم، مثل من تو کامنت می نویسم دیگه، مثل فلوت و دیگه str. این دو تا تابع هم داریم که کارشون اینه که آقا اون محتوا رو بیان تبدیل کنن به فلوت یا به str که مخفف استرینگه. خب پس اینجوری هم ما تونستیم دو تا مقدار رو تبدیل کنیم به هم دیگه. بریم بیشتر در مورد استرینگ با هم صحبت کنیم. گفتیم که آقا ما استرینگ که بخوایم داشته باشیم یک متغیر که داریم، برای اینکه استرینگ بنویسیم باید داخل دبل کوتیشن یا تگ کوتیشن بیایم این استرینگ رو قرار بدیم. درسته؟ اوکی. و اینجوری که ما تعریف می‌کردیم یعنی دابل کوتیشن، یعنی می‌بینیم توی یه خط متنمون رو می‌نوشتیم دیگه، مثلا هر متنی که می‌خواستیم داخل اینجا ما قرار میدادیم. درسته؟ اوکی. ولی وقتی که ما می‌اومدیم از این خروجی می‌گرفتیم، خب یعنی من اینجا بنویسم print z، وقتی که ما میومدیم از این خروجی میگرفتیم صرفا توی یه خط هلو ورد رو به ما چاپ میکنه. یعنی من حتی اگر بخوام اینو بزنم بیاد پایین، یعنی هلو یه خط باشه وردم توی یه خط دیگه ای باشه، اینو اجرا کنم نمیاد ببره توی خط دیگه ای، بازم داره توی یه خط به من نمایش میده. چجوری میتونم این قضیه رو هندل کنم؟ میتونم بیام اینجا به جای اینکه یه بار مثلا از دابل کوتیشن استفاده کنم 3 تا دابل کوتیشن رو باز و بسته کنم. خب و اینجا بیام حالا چیکار کنم؟ متنی که میخوام بنویسم رو قرار بدم، میگم آقا تو خط اول هلو باشه، تو خط دوم ورلد باشه مثلا. اینجا که بیام فایل رو اجرا کنم میبینید که هلو ورلد رو توی 2 تا خط داره به من نمایش میده و دیگه مشکلی هم از این بابت ندارم. بریم مبحث بعد. حالا من مربوط به همین استرینگ. بریم بخش بعد. ما استرینگ خب یه متنی فرض کنید داریم، حالا من همون هلو ورلد قبلی رو میام به نمایش میدم. خب فرض کنید ما این هلو ورلد رو داریم، میخوایم که مثلا از حرف اول 1 2 3 4 5، خب میخوایم که از حرف اول تا حرف 5 رو به ما نمایش بده. اوکی. برای اینکه این بگیم که آقا مثلا از 5 تا حرف اول رو به ما نمایش بده، میتونیم بگیم که آقا این زد رو بنویسیم، براکت رو باز و بسته کنیم، خب و بگیم 2.5. اوکی. و فایل رو من الان اجرا میکنم و میبینید که از این هلو ورد آخریه، خب صرفا تا هلو رو به من، کلمه هلو رو به من برگردون، یعنی تا 5 رو به من برگردون. اینو بکنم 6 خب و اجرا کنم، چرا چیزی بر نگردون؟ چرا؟ چون 6 میشه فضای خالی. حالا شمارش توی برنامه نیست دوستان، اینجوری نیست که از 1 شروع شده بالا. خب ما میگیم از 0، یعنی 0 1 2 3 تا الی آخر. خب یعنی من اینجا روی کلمه هلو ورلد، خب یعنی حرف H کلمه صفرمه، حرف E کلمه یکمه. خب پس من صرفا هلو رو میخواستم، میگم خب میگم که 0 1 2 3 4 5 رو گفتم. چرا گفتم 5؟ چون خود 5 رو نمیاد نشون بده، تا قبل 5 رو نمایش میده. یعنی هر عددی بگی تا قبلیش رو نمایش میده، خودش رو نمایش نمیده. حالا مثلا میخوام بگم از حرف دوم، یعنی میشه سومین حرف، خب تا آخر رو به من نمایش بده. به جای اینکه بیام اینور 6 بنویسم، اینجا 2 مینویسم و میگم 2 نقطه و دیگه چیزی براش تعیین نمیکنم. این میاد از حرف دوم، یعنی 0 1 2، یعنی از ال اینجا تا آخر
به من نمایش میده. خب مثلا میخوام بگم که 2 تا 7م. خب یعنی الان دیگه بازه خاص برات مشخص کردم. میان چیکار میکنه از 2، یعنی این کلمه 2 که گفتیم از اینجا میشه 2 3 4 5 6 7 که میشه او، ولی خود او رو نمایش نمیده تا دبلیو بیشتر به ما نمایش نمیده. اینم از بحث اسلایس کردن متن. بریم که حالا بخوایم یه تغییرات خاصی رو روی متنمون میخوایم اعمال کنیم. خب چه تغییراتی رو میخوایم اعمال کنیم؟ ببین مثلا ما الان میخوایم که تمام حروف این هلو ورلد رو بزرگ کنیم. اوکی، پس میگم مثلا من میگم پرینت، خب بعد میگم زد که اسم متغیری که متن هلو ورلد هم داخلش قرار گرفته، میگم زد نقطه آپر. خب و حالا که برنامه رو اینجا اجرا کنم میبینید که تمام کلمات هلو ورلد من رو بزرگ کرد. حالا فرض کن مثلا من این هلو اول اچ اینجا و دبلیو رو بزرگ دارم و میخوام که همه اینا، این کلمه‌ای که به من برگشت داده میشه حروفش کوچیک بشه. خب برای اینکه حروف کوچیک بشه میایم ما از لاور استفاده میکنیم. خب و اینجا من فایل رو اجرا کنم چی شد؟ و اینجا من فایل رو اجرا کنم میبینید که حتی H و W هم که ما بزرگ نوشته بودیم رو اومد برامون کوچیک کرد. مورد بعدی اینه که خب ببین من اینجا مثلا میام چیکار میکنم، چند تا فاصله میذارم، یه وایت بالانس اصطلاحاً بهش میگن، یه فضای خالی رو میام اینجا قرار میدم. میخوام توی خروجی بیاد چیکار کنه، این فضای خالی رو دیگه به من نمایش نده. خب برای اینکه این فضای خالی رو بیام حذفش کنم از تابعی به اسم استریپ باید استفاده کنیم. میگیم z داد استریپ و پرانتز باز و بسته، ببخشید استریپ. میایم ما از استریپ استفاده میکنیم و فایل رو که من خروجی بگیرم میبینید که دیگه من اینجا فضای خالی ندارم، این سمتش صرفا خود کلمه رو به هم برگردون. مبحث بعدی، خب من الان میخوام چیکار کنم، مثلا میخوام به جای مثلا هلو ورلد، خب به جای کلمه ورلدش پایتون قرار بدم، یعنی میخوام از ریپلیس کردن استفاده کنم. خب میام اینجا پرینت میکنم، حالا اسم متغیر دات میگم ریپلیس یعنی جایگزین کردن. خب چه چیز رو میخوام جایگزین کنم؟ دقت کنید این روی تابع که نگه دارید خب یه هینتی بهتون نمایش میده، حالا بهتون میگه که آقا مثلا این چجوری باید باش کار کنیم. خب ما اینجا 2 تا مقدار دریافت میکنه، این که این تابع ریپلیس 2 تا مقدار دریافت میکنه. مقدار اول خب کلمه ای هست که ما میخوایم تغییرش بدیم، ما اینجا ورد رو میخوایم تغییر بدیم. خب مقدار دوم چه کلمه ای که میخوایم جایگزین اون کلمه اول ورد کنیم، من اینجا می نویسم پایتون. خب حالا که بیام اینجا و برنامه رو اجرا کنم میبینید که اومد توی Z ریپلیس کرد ورلد رو با پایتون و پایتون رو با ورلد و اینجا توی خروج به من نمایش داد. اوکی بریم سراغ هدف بعدی. ببینید من اینم رو اینجا چک کنم. یه وقتایی میشه که مثلا ما یه جمله بر اساس یه کاراکتر یا یه حرفی میخوایم 2 بخش تقسیم، خب یعنی تکش کنیم. برای اینکه بیایم این تکه کردن رو انجام بدیم توی پایتون از دستوری به اسم اسپلیت کردن اسپلیت، اینجا من می‌نویسم اسپلیت. خب حالا میخوایم اسپلیت کنیم، میگه که برای چه اساسی میخوای این جدا کردن این اسپلیت کردن رو انجام بدید. من اینجا میگم خب مثلا چی دارم اینجا، یه فاصله دارم دیگه. خب پس اینجا میام بر اساس این فاصله میگم این اسپلیت رو برای من انجام بده. قبلش میام فقط میگم یک کار دیگه هم میخوام برای من انجام بدی. چیکار میخوام برام انجام بدی؟ بیای با استفاده از استریپ خب فضای وایت بالانسش رو حذف کنی و بعدش بیای با اسپلیت حالا این 2 تا کلمه رو از هم
جدا کنید که من اینجا که بیام فایل خروجی بگیرم میبینید که من دوتا کلمه رو داخل حالا یک آرایه یه لیست به من داره نمایش میده که حالا توی بخش بعدی با آرایه و لیست و اینا کامل آشنا میشی. خب بعدش دیگه بریم سراغ خب بذار اینم بهتون بگم. آره اوکی. حالا فرض کن ما دوتا کلمه داریم، مثلا اینجا کی دارم من مقدارش علیه، جی دارم مقدارش داره. خب این دوتا رو میخوایم به همدیگه بچسبونیم و داخل متغیر کی بریزیمشون. برای اینکه دوتا کلمه رو هم دوباره به هم بچسبونیم خب میایم از جوین استفاده میکنیم. حالا چجوری ما باید از جوین استفاده کنیم؟ میایم دابل کوتیشن رو قرار میدیم، بعد مثلا میگیم که با چه کاراکتری این دوتا کلمه ما میخوایم به هم دیگه بچسبونیمشون. خب ما اینجا از فاصله استفاده میکنیم، بعد میگیم نقطه جوین پرانتز باز و بسته و اینجا کی و جی رو قرار میدم. خب و آخر کارم که میگم که اوکی حالا پرینت کن برای من کی رو. خب فایل رو که اجرا کنم چرا خطا کلا یکی راست میگی من حواسم نبود. جوین میان اجزای آرایه و لیست رو به هم دیگه میچسبونه. خب یعنی کافیه که من اینجا یک آرایه درست کنم با براکت باز و بسته و این دو تا مقدار علی و زاره رو اینجوری داخلش قرار بدم. خب و فایل رو اجرا کنم. اینجا خب میگه که جی دیگه نداریم، راست میگه. من یه بار دیگه حالا فایل رو اجرا میکنم و میبینیم که اومد دوتا مقداری که داخل این لیست بود رو با استفاده از این فاصله که اینجا قرار دادیم به هم دیگه چسبون. مثلا من اینجا به جای فاصله از دش استفاده میکنم و فایل رو دوباره اجرا میکنم. میبینید که علیزاده رو اومد با دش به هم دیگه چسبوندش. خب اینم از این موارد. خب حالا فرض کنید که شما میخوایم داخل یه متن یک مقدار متغیر یا مثلا قرارش بدید. خب مثلا یه متن دارید، خب اینجا من یه متغیر درست میکنم تحت عنوان مسیج و مقدارش رو میزنم میگم هلو. اینجا میخوایم مثلا به جای امیر یه متغیری باشه که هر بار این اسم تغییر کنه. خب برای اینکه بیاین اینو از این استفاده کنین، یعنی نمیتونید بیان داخل اینجا مثلا یه متغیر اینجا داریم ما نیم، خب مقدارش رو میذارم امیر، نه مثلا میذارم رضا. خب نمیتونی اینجا بیای بگی مثلا نیم هلو نیم، اینو تشخیص نمیده که بیا جایگزین کنه. ببین من اینجا پرینت کنم مسیج رو، آخر کارم به هلو نیم رو به من نمایش میده. یا نمیتونی اینجا بیای بگی که آقا اینو مثلا با نیم اینجوری بچسب. خب یعنی کار میکنه. ولی فرض کن که شما الان میخوای که چند تا متغیر دیگه توی این متن جای مختلفش قرار بدی. خب که بیای دوباره این نیم رو به علاوه یه دابل کوتیشن کنی، اینجا متن رو بنویسی دوباره به علاوه کنی، این کار سختیه. خب واقعا سخت. راه حل چیه؟ راه حل سینتکسی تحت عنوان اف استرینگه. یعنی شما بیای بگی اف دابل کوتیشن متنی که میخواد ثابت باشه رو بنویسی، بعد اینجا بیای از کروش باز و بسته استفاده کنی و متغیر نیم رو قرار بدی. مثلا میگی هلو متغیر نیم، بعد میگی که آقا ویلکام. خب ویلکام تو زد مثلا. حالا اینجا زد رو ما میگیم چی تعریف میکنیم؟ زد رو مثلا میگیم یس مثلا. خب میگیم آقا ویلکام تو زد و اینجا اینو خب پاکش میکنیم. اگر از بینم تو داره اینجا خطا میگه جای دیگه زد داشتی، خب میگم من دارم دوباره مقدار دهیش میکنم کاریه. و حالا که من اینجا فایل رو اجرا کنم میبینید که خیلی راحت ما با استفاده از این اف استرینگ تونستیم متغیرهای خودمون رو داخل متن بذاریم و یه پیام سفارشی شده رو تولید کنیم و به کاربر نمایش بدیم. خب وارد بخش اپراتورها میشه. اپراتور یا عملگرها. خب حالا چی هستن؟ همون علامت جمع، منها، ضرب، تقسیم،
درصد، توان، اینا میشن عملگر. حالا چجوری ما میتونیم ازشون استفاده کنیم و چه نوع عملگرایی رو ما داریم؟ خب فرض کن که ما کلا 2 تا متغیر داریم، نام یک که مثلا مقدارش رو میذارم 100، خب و نام 2 هم میذاریم 200، خب و اینجا ما یه ریزالت مثلا میذاریم. ببین ما میخوایم جمع کنیم، خب میگیم نام یک به علاوه نام 2، غیر از این که نیست. اینجا بخوایم حالا کم کنیم، خب میگیم نام یک منهای نام 2، خب داریم از هم کم میکنیم. ضرب کردن هم به همین شکل، علامت ضرب رو میایم استفاده میکنیم. خب یا مثلا بخوایم که چیکار کنیم، به توان برسونیم. خب برای اینکه به توان برسونیم تقسیم هم که به این شکل با علامت حالا اسلش نمایش میدیم. برای اینکه بیایم ما از چی استفاده کنیم، بگو باقی مونده یه تقسیم رو به دست بیاریم، میایم ما از علامت درصد استفاده میکنیم. درصد یعنی چیکار میکنه؟ یعنی عدد اولی رو تقسیم بر عدد دومی میکنه. اگر باقی موندهش 0 بشه یعنی این 2 تا عدد به هم بخش، یعنی 0 نشه خب به هم بخشیده نیستن. حالا اگر شما داری فرمول خاصی می‌نویسی میتونی از این استفاده کنی. خب مورد بعدیش میایم ما اومده از چی استفاده میکنیم؟ از ضرب. 2 تا ضرب پشت سر هم میاریم. میاد چیکار میکنه؟ میاد و به توان میرسونه. یعنی چی؟ یعنی اون عدد اولیه رو به توان عدد دومیه میرسونه. خب این هم که از این مورد عملگر. خب اینا میشن این چند تا عملگری که الان با هم بررسی کردیم. خب توی دسته چی قرار میگیرن؟ توی دسته آرتمتیک اپریشن قرار میگیرن. خب محاسباتی تقریبا این چیز. بریم سراغ دسته عملگرای بعدی، اسیگمنت اپراتورها. خب اسیگمنت اپراتورها چیکار میکنن؟ این عملگرایی که یک عملی رو انجام میدن و حالا دوباره برمیگردن، یعنی برابر قرارش میدن به این شکل. خب یعنی به چه شکلی؟ یعنی اینکه آقا مثلا شما همین ایکس، همین مثلا نام، همین علامت مساوی، خب این علامت مساوی خودش یه عملگر اسیگمنت. خب یا مثلا میخوای بگی که آقا شما متغیر دارید تحت عنوان نام یک دیگه، میخوای نام یک رو 150 واحد یعنی به علاوه 150 کنی دوباره داخل خودش ذخیره کنی. برای اینکه میخوای به علاوه کنی و دوباره داخل خودش ذخیره کنی، به جای اینکه بیای بگی آقا نام یک برابر با نام یک به علاوه 150، خب خیلی راحت‌تر میگی خب نام یک به علاوه مساویه 150. خب یعنی خودش میاد نام یک اول به علاوه 150 میکنه، حاصلش رو دوباره برابر قرار میده با نام یک. میگه نه من اینجا نگاه کن الان قرارش میدم، فایل رو اجرا میکنم. خب ببین اومد دوباره چیکار کرد؟ یعنی 100 بود به علاوه 150 کرد و شد 250 توی خروجی من نمایش داد. حالا این عدده چیه اینجا اینقدر بزرگه؟ اومدیم گفتیم که آقا نام یک که 100 به توان 200 شده این عدد و برای ما محاسبه کرده. خب و حالا محاسبات دیگه هم که اینجا برای ما نمایش داده، جمع و منها و ضرب و تقسیم و حالا این یه موردش بود که مثلا برای جمع بود. حالا شما میخوای منها کنی به این شکل، میگی منها برابر با. میخوای ضرب کنی به این شکل ضرب میذاری، تقسیم به همین شکله. یعنی به جای اینکه مثلا خیلی طولانی کد بنویسی، میای و از این سینتکس استفاده میکنی. اینجوری مثلا الان دوباره داری به توان 150 میرسوندش. خب به این شکلی. آره نوع عملگر بعدی، نوع بعدی میریم سراغ عملگرای شرطی. خب یا کامپریشن اپراتور. میریم سراغ کامپریشن اپراتورها. خب عملگرای شرط. کامپریشن اپراتورها چی هستن؟ مساوی دیگه، مثلا مخالف مساوی. اینا تو حالا ایف که میریم یاد میگیریم همه اینا باش آشنا میشیم. صرفا اینکه الان دارم معرفیش میکنم. خب بزرگتر، علامت کوچیکتر، دیگه چی مثلا بزرگتر مساویه یا کوچیکتر مساوی. خب اینا میشه خب عملگرای حالا شرطی. ما یه نوع دیگه داریم تحت عنوان عملگر لاجیکال. خب
که اینم بنویسم اونجا لاجیکال اپریشن. یه لحظه تحت عنوان عملگر لاجیکال این من کنم. عملگرای لاجیکال چیه؟ شما دو تا شرط رو میخوای با هم مقایسه کنی دیگه. اگر این برقرار بود و حتما باید این یکی هم برقرار باشه تا این کار انجام بشه، میایم از اند استفاده میکنیم. میخوای بگی آقا هر کدوم از یکی این دوتا با هم برقرار، یعنی هر کدوم یا این ترو بود یا این ترو بود، بازم این کد انجام بشه، از اور استفاده میکنید. یا اینکه بخوای چک کنی ببینی که آقا یکی مثلا اگر یک متغیر ترو شد، تو بیای فالسش کنی و شرط رو یه جوری دیگه بررسیش کنی، اینا از نات استفاده میکنی. خب اینم از این مورد. دیگه چی داریم؟ یه عملگر دیگه داریم تحت عنوان ممبرشیپ اپراتور. خب که این میاد چیکار میکنه؟ عملگر ممبرشیپ اپراتور میاد چک میکنه که آقا یک مثلا حرف، یک چیز، یک مقدار آیا توی یک مقدار دیگه وجود داره یا نه، توی یه لیست دیگه وجود داره یا نه. خب به چه شکلی؟ نگاه کن، مثلا من یه متن دارم، یک متغیری داریم، مثلا فرض کن همین هلو ورد. خب من همین هلو ورد رو اینجا می‌نویسم. بعد میخوام ببینم که آقا آیا مثلا حرف او توی متنم وجود داره یا نه. خب اینجا می‌نویسم او این تکست. خب اینجا من خروجی بگیرم به من ترو برمیگردونه، یعنی وجود داره. ولی مثلا اگر اینجا زد قرار بدم خب و دوباره بیام برنامه رو اجرا کنم، به من فالس برمیگردونه، یعنی آقا زد داخل این متن وجود نداره. خب یا مثلا میخوام بگم که خب وقتی میگیم این، یعنی داریم میگیم که آیا این کلمه وجود داره داخل این متغیر یا نه. خب وقتی بگیم not in، یعنی میگیم آیا این کلمه وجود نداره داخل این متن. خب من اگر همین رو بیام دوباره اجرا کنم، بار قبلش به من فالس برگردون. خب الان که اجرا کنم به من ترو برگردونه. چرا؟ چون ناتین گذاشتم، یعنی شرط رو چرخوندنش. یعنی قبلا میگفتم آیا این کلمه وجود داره داخل این متغیر، اگر نبود فالس به من برمیگردون. درسته؟ الان که ناتین گذاشتم یعنی دارم میگم آیا این کلمه وجود نداره داخل این متن، دیگه ترو وجود نداره. اگر وجود داشته باشه فالس برمیگردونه. اینم از این اپراتور. دیگه ببینم چه اپراتور دیگه وجود داره که کارایی داشته باشه. دیگه هیچی دیگه. آره این با عملگرای ریاضی که تقریبا آشنا شدیم، با عملگرای ممبرشیپ یعنی وجود بررسی وجودیت آشنا شدیم، با لاجیکالا آشنا شدیم، عملگرای ریاضی کامل آشنا شدیم و خب این بود از بخش عملگرا. خب رفقا بریم سراغ بخش بعدی، بخش لیست ها. خب که حالا لیست ها چی هستن؟ ببینید لیست کلا یک متغیریه، یک تک متغیریه که چندین آیتم حالا با هر نوع تایپی رو داخل خودش میتونه قرار بده. خب به چه شکلی ما میتونیم یک لیست معرفی کنیم؟ بیایم یک متغیر من اینجا به اسم لیست میسازم و برابر قرارش میدم با براکت باز و بسته. این الان شد یه لیست. خب حالا داخل این من هر نوع متغیری رو میتونم قرار بدم، مثل متغیر استرینگ، یک مثلا نام شخص میتونم قرار بدم، یک عدد میتونم قرار بدم، مقدار بولیان میتونم قرار بدم. حالا هر متغیر دیگه یاد گرفتیم، هر دیتا تایپ دیگه که یاد گرفتیم. مثلا من اینجا اعشار قرار میدم. ببینید من الان اینو بیام یه خروجی برای خودم چاپ کنم، خب کلا به صورت لیست اینجا به من برمیگرده. خب و ما تونستیم حالا داخل یک متغیر چندین آیتم با حالا دیتا تایپ های متفاوت داخلش قرار بدیم. اوکی حالا من اینجا تونستم که کل لیست رو نمایش بدم. چجوری میتونم یه لیست خاص رو بیام نمایش بدم، یکی از آیتم هاش رو بیام نمایش بدم؟ کافیه وقتی می نویسم print خب و حالا لیست صدا میزنم، توی بخشای قبل بهتون گفتم که شمارش
توی برنامه نویسی از صفر شروع میشه، یعنی 0 1 2 3 به بالا. خب اینجا هم به همین شکله. آیتم اول میشه آیتم صفرم، آیتم یکم، دوم، سوم. من اینجا صرفا آیتم اول رو میخوام. آیتم اول میشه 0 شمارش. پس میگم پرینت کن لیست براکت باز و بسته جلو روش و 0 رو داخل براکت قرار میدم. حالا که بیام من اینجا اجرا کنم، میبینید که خب داره مقدار امیر رو که آیتم اول ما هست به ما برمیگردونه. اوکی، این که از سطح دسترسیش و اینکه چجوری ما به آیتم های یه لیست دسترسی پیدا میکنیم. خب حالا فرض کنید که من میخوام چیکار کنم، این امیر رو تغییرش بدم. یعنی مقدار آیتم اول رو مثلا از امیر بکنم رضا. خب متغیر رو صدا میزنم، آیتم اول رو انتخابش میکنم و میگم برابر است با رضا. به همین شکل. حالا آخر کارم میام چیکار میکنم، میام لیست رو چاپش میکنم بعد از اینکه نامو تغییر دادم. دوباره که لیست رو چاپ کنم میبینید که آقا ما قبلا امیر بود، امیرم رو اینجا چاپ کرد برامون. حالا اومدیم ما اینجا آیتم اول لیست رو کردیم رضا و توی پرینت گفتیم لیست کامل برامون پرینت بگیر و اینجا اومد توی لیست جدید میبینیم که آیتم اول رضا هستش. پس اینجوری تونستیم ما مقدار اون آیتم مورد نظرمون رو توی لیست تغییرش بدیم. کار دیگه که میخوایم انجام بدیم اینه که شما فرض کن الان توی لیست یه اسم دیگه هم میخوای اضافه کنی، مثلا یه مقدار دیگه هم کلا میخوای اضافه کنی. متغیر دو صدا میزنی، نقطه رو میذاری و اپند مینویسی. خب میگی اپند پرانتز باز و بسته و اینجا متغیری که میخوای بنویسی رو وارد میکنی. حالا یا استرینگ، اینت، فلوت، بولیان، هر نوع دیتا تایپی که ما چه یاد گرفتیم چه بعدا یاد میگیریم مثل دیتا تایپ همین، یا اصلا یه لیست دیگه ممکنه داخل این عضو یکی از این آیتم های این لیست یا آرایه باشه، دیکشنری باشه، هر نوع دیتا تایپ دیگه ای که ما بعدا میخونیم رو میتونیم به عنوان یه آیتم داخل حالا این لیست و هر نوع لیست دیگه ای که حالا بعدا میخونیم اضافه کنیم. خب من اینجا محمد رو تغییر دادم، اضافه کردم و حالا دوباره پروژه رو اجرا میگیرم. میبینید که آیتم محمد اینجا برای من اضافه شد. اوکی، اینا از این. حالا بریم سراغ این که خب اوکی من الان محمد رو اضافه کردم، اصلا میخوام دوباره پاکش کنم. خب برای پاک کردن ما اینجا از یه متد دیگه استفاده میکنیم تحت عنوان ریموو. خب حالا من اینجا امیر رو پاک میکنم، یا نه امیر دیگه نداریم رضا شده. خب میگم رضا رو پاک کن. ما اینجا یه متد دیگه ای داریم توی لیست تحت عنوان ریموو. خب که برای حذف کردن استفاده میشه دیگه. من اینجا اینو اجرا کنم میبینید که ما دیگه اینجا توی لیست جدید رضا رو نداریم. چرا؟ چون رضا رو حذفش کردیم. حالا یه متد دیگه ای هم وجود داره برای حذف کردن. این که حالا یه نمونهش بود. خب من اینو کپی کنم بذارم. یه متد دیگه ای هم وجود داره تحت عنوان پاپ. خب پاپ میاد چیکار میکنه؟ پاپ میاد مقداری هم رو که پاک کرده حذف کرده رو به ما برمیگرده. یعنی من یه لیست رو اینجا میگم ای رو به ما برگردونه. خب ببین اینجا اینتیجر ببخشید. اوکی، توی پاپ ما دیگه نمیتونیم بیایم بگیم که چیکار کن مثلا کلمه رضا رو وارد کنیم. برای پاپ نیازه که حتما اون مقدار ایندکس رو وارد کنیم، یعنی شماره خونه رو وارد کنیم. خب که اینجا مثلا من میام 0 رو قرار میدم. وقتی که اجرا کنم میبینید که بازم اینجا برای من رضا رو پاک کرده. و وقتی که ما اینجا 0 رو قرار میدیم و میگیم پاک کن، اینجا ای رو من مینویسم، میبینید که مقداری هم که پاک کرده رو به ما برگردونده. پس پاپ فرقش با ریموو اینه که ریموو صرفا اون کلمه مورد نظر، اون مقدار مورد نظر رو میگیره که پاک کنه. خب ولی پاپ
شماره اون آیتم رو میگیره، پاک میکنه و مقداری هم که پاک کرده رو به ما برمیگردونه. حالا ما میتونیم توی یه متغیر دیگه ذخیره کنیم و حالا اگر نیازه ازش استفاده کنیم. کار دیگه که میتونیم انجام بدیم اینه که بیایم و خب لیستمون رو مرتب سازی کنیم. به چه شکلی؟ به این شکل. حالا من یه پرینت می نویسم لیست نقطه، از کلمه سورت باید استفاده کنم. خب سورت هم کلا به معنی مرتب سازیه. من اینجا اجرا کنم میگه که من نمیتونم اینو سورت کنم. خب چرا نمیتونم سورت کنه؟ چون که ما اینجا یه لیستی داریم به تشکیل شده از خب انواع و اقسام دیتا تایپ ها. خب و اون مثلا همش استرینگ یا همش عددی نیست که بتونه بیاد مرتب سازی کنه. برای اینکه تست کنیم این بحث مرتب سازی رو، من اینجا یه متغیر لیست 2 دیگه درست میکنم و داخلش میام اعداد میذارم. مثلا میام 1 5 اعدادی هم که حالا مرتب نیست میذارم. خب حالا مرتب کردن لیست رو هم اینجا با هم دیگه ببینیم. میگم لیست 2 و توی خروجی میگم به من چاپ کن. خب داره فقط نان برمیگردونه. چرا نان؟ خب چون که احتمالا باید اینو به این شکل می نوشتم و اینجا دوباره لیست 2 رو صدا می زدم. خب حالا اینجا دوباره میاد برای من کامل اون لیست رو به صورت مرتب شده به من نمایش میده، از کوچیک تا بزرگ رو اینجا به من نمایش میده. حالا میخوای از بزرگ به کوچیک بهت نمایش بده، کافیه اینجا متغیر ریورس رو داخل پرانتز سورت بنویسی و مقدارش رو برابر با ترو قرار بدی. خب حالا که اجرا کنی میبینی که از بزرگ به کوچیک برات چیکار کرده؟ مرتب کرده. خب رفقا بریم سراغ بخش بعدی، بخش تاپل ها. خب تاپل چیه؟ ببینید تاپل تقریبا مثل همون لیست میمونه توی پایتون، با این تفاوت که دیگه نمیتونی مقادیر رو داخلش تغییر بدی. خب یعنی به صورت عمومی نمیتونی اون بیایی و مثل لیست انتخاب کنی اون شماره آیتم رو و مقدار جدید رو بهش بدی. میشه یعنی یه راهی وجود داره که تغییرش داد، ولی اون راهیه که داری دور میزنی کار رو، ولی کن که به صورت کلی نمیتونی تغییر بدی. شیوه تعریف کردنش هم زیاد با لیست فرقی نداره. ما وقتی که میخواستیم لیست تعریف کنیم از براکت باز و بسته استفاده میکردیم، ولی توی تاپل از پرانتز باز و بسته استفاده میکنیم و دقیقا مثل لیست میتونیم هر نوع دیتا تایپی رو داخلش قرار بدیم. اوکی دقیقا میتونیم اینجا بیا من اینجا رو چاپش کنم. دقیقا مثل لیست میتونیم حالا تایپش رو اینجا ببینیم، مقدار حالا اینجوری میتونیم یک آیتم رو ازش انتخاب کنیم و مشاهده کنیم. دیگه قابلیت حالا اون بحث چی کردنه یعنی آپدیت کردنه وجود نداره. خب یعنی بتونی یک مقداری رو داری و تغییرش بدی یا حتی بخوای یه مقدار بهش اضافه کنی. به صورت کلی نمیتونی این کار رو کنی مگر اینکه بیای و یه کار رو انجام بدی. حالا ما از این پرینتر که نوشتیم اینجا فعلا یه خروجی بگیرم. ببینید اینجا ما تونستیم با این خط به اولین آیتم دسترسی داشته باشیم. اینجا تایپ متغیر رو دیدیم که تاپل هستش و اینجا کل داده تاپلیمون رو چاپ کرد. حالا من اگر بخوام به این شکل بیام کار کنم، بگم آقا مای تاپل خب مثلا خونه صفر رو ما بیام تغییر بدم. خب اینجا کنم مثلا اورنج. خب یا بکنم اورنج و بگم که توی خروجی من چاپ. اینو که اجرا کنم میبینی که به ما خطا میده. چه خطایی میده؟ در واقع تاپل یک آبجکتیه که این آیتم اسیگمنت رو ساپورت نمیکنه. خب حالا ما چجوری باید یک مقدار رو داخل تاپل تغییر بدیم؟ بایستی که بیایم و تاپلمون رو تبدیل کنیم به لیست. خب به چه شکلی؟
اگر یادتون باشه توی بخش قبلی مثلا استرینگ رو با استفاده از تابع اینت اون تبدیل کردیم به اینتیجر، یا اگر مثلا ما یه عدد داریم میخوایم استرینگش کنیم با استفاده از تابع str میومدیم تبدیل میکردیم به استرینگ. خب اینجا هم به همین شکل شما الان مای تاپل، خب من یه ام مثلا درست میکنم و متغیر لیست رو مینویسم و مای تاپل رو بهش پاس میدم. الان که برنامه رو اجرا کنم میبینی که خب تاپل من خب تبدیل به لیست شد، یعنی داره اینجا با براکت من نمایش میده. خب و دیتا تایپ هم رو داره لیست به من میگه. خیلی خب من حالا میام اینجا چیکار میکنم، میگم که آقا ام صفر ببخشید ام این آیتم صفرم خب مقدارش قرار بگیره مثلا اورنج. خب حالا این مقدار رو عوض میکنم، کاری که میخوام دوباره انجام بدم اینه که دوباره تبدیل کنم به تاپل. خب و اینجا میگم مای تاپل برابر با تاپل n. خب اینجوری میام چیکار میکنم، لیستم که از تاپل گرفته بودم و تبدیل شده بود به لیست، دوباره لیست رو تبدیل میکنم به تاپل. خب و پرینت میکنم مای تاپل. برنامه رو که اجرا کنم میبینید که خب اپل ما اینجا لیست داشتیم که آیتم اول اپل بود، کردیمش اینجا اورنج، بعد دوباره لیست رو تبدیل کردیم به تاپل و تاپل رو اینجا چاپ کردیم و دقیقا میبینید چیزی که در خروجی داره به ما نمایش میده از تایپ تاپله. خب و اینجوری اومدیم این قضیه رو کامل دو زدیم. حتی اگر بخوایم مقداری هم رو اینجا اضافه کنیم ما میتونیم اضافه کنیم، یعنی بگیم m.append مثلا بنانا. خب حالا بنانا وجود داشت مثلا بگیم بنانا 2. خب و دوباره بیا و تبدیلش کن به تاپل. دوباره که اجرا بگیرم میبینیم بنانا 2 هم اینجا اضافه. از تاپل شیوه نوشتارش اینجوریه که نسبت به لیست با براکت باز و بسته میشد، تاپل با پرانتز باز و بسته نمایش داده میشه. ما توی لیست هر نوع آیتمی رو میتونستیم بذاریم، میتونستیم اضافه کنیم، کم کنیم، حذف کنیم، تغییر بدیم، آپدیت کنیم، ولی توی تاپل ما نمیتونیم اضافه کنیم، آپدیت کنیم خب و حتی حذفشون کنیم. برای اینکه این کارا رو انجام بدیم میایم با استفاده از تابع لیست تاپلمون رو تبدیل به لیست میکنیم، تغییراتمون رو انجام میدیم و دوباره تبدیل به تاپلش میکنیم اگر نیاز داشتیم و ازش استفاده میکنیم. خب حالا بریم سراغ ست ها. ست ها تقریبا یک نمونه دیگه ای از نوع متغیرهایی هستن که چند تا آیتم رو مثل حالا لیست و مثل تاپل و اینا داخل خودش نگه میداره. با این تفاوت که ما برای اینکه یه ست داشته باشیم ما توی تاپل خب با پرانتز باز و بسته میومدیم تاپلمون رو تعریف میکردیم، مقادیر رو داخلش قرار میدادیم. توی لیست با براکت این کار رو انجام میدادیم، ولی توی ست ها بایستی با استفاده از کروشه بیایم و ستمون رو تعریف کنیم و مقادیرمون رو داخلش قرار بدیم. مورد دیگه ای که تو ست ها وجود داره اینه که ست ها به هیچ وجه مقادیر تکراری رو نمیپذیرن. خب یعنی حتما بایستی که مقادیری که داخلشون قرار میگیره یکتا باشه. ببین برای مثال من اینجا اومدم یه ستی رو تعریف کردم. خب این یکی از آیتم هاشو کپی میکنم چند بار قرار توی خط بعدی میام میگم که آقا پرینت کن این ست منو. خب برنامه رو که اجرا کنم ببین با اینکه من چند بار این آیتم رو تکرار کردم بازم توی خروجی یه بار به من نمایش داد. پس این نشون میده که آقا ست کلا مقادیر تکراری رو قبول نمیکنه. اوکی و با کروشه باز و بسته تعریف میشه. تمام موارد دیگه هم تقریبا مثل لیست میمونه. یعنی شما نحوه دسترسی پیدا کردن بهش دیگه مثلا مثل لیست نی که بگید خب براکت بذاری یا کروشه بذاری دیگه مثلا آیتم صفرمو بیار. خب
باید با استفاده از حلقه ها روی اون ست پیمایش داشته باشی. خب به چه شکلی؟ فرض کن حالا ما توی 3-4 تا بخش بعدی حلقه ها رو یاد میگیریم ها، ولی الان میخوام این نمونه بهتون بگم. یه حلقه داریم فرض کن به اسم فور. خب و میگیم که آقا آیتم فوری، که آقا آیتمی که داخل اینجا مای ست قرار داره رو بیا اینجا پرینت کن برای من آیتم رو. خب و برنامه رو که من اینجا اجرا کنم میبینید که تک به تک اومد اینجا آیتم های داخل ست رو به من نمایش داد. خب اینو ببندم این لحظه. اومد تک به تک این آیتم ها رو به من نمایش داد و اینجوری تونستیم که روی هر آیتم داخل ست پیمایش داشته باشیم. برای اینکه حالا ما بخوایم یک مقداری رو به ستمون اضافه کنیم، کافیه که نایس صدا بزنیم و از متد اد استفاده کنیم. خب این من اینجا مثلا اد 2 میذارم. خب تا اینجا تعریف کنم یه بنانا داشتم، یه بنانا دیگه هم اضافه شد. اگر توی این چاپ کردن دقت کنیم می‌بینی که ما اینجا 3 تا تعریف کردیم. اول اپل، بعد بنانا، بعد چری، به این شکل. خب ولی موقعی که داریم چاپ میگیریم اینجوری به ما نمایش داده نمیشه، در هم ریخته داره به ما نمایش میده. این یکی از مواردی که ما توی ست داریم که حالا میتونیم سورت کنیم ستمون رو. خب ولی خب نیازی هم نیست، داره در هم ریخته، ولی خب عوامل تکراری رو حذف میکنه. حالا ما اینجا فرض کن بنانا 2 رو که اضافه کردیم میخوایم حذفش کنیم، میتونیم اینجا بگیم مای ست بنانا 2. خب و اینجا توی خروجی نمایش میده. اگر دقت کنیم خب ما اینجا الان بنانا 2 رو حذف کردیم. خب اگر یه بار دیگه بیام مثلا بگم که بنانا 2 رو حذف کن، به من توی خروجی خطا نمایش میده، میگه که من بنانا 2 رو ندیدم که حذفش کنم. برای اینکه جلوگیری کنیم از بروز اینجور خطایی، خب ما میتونیم بریم از تابعی به اسم دیسکارد استفاده کنیم. بگیم دیسکارد بنانا 2. خب اتفاقی که الان میفته اینه که همون ریموو انجام میشه. خب ببین من اینجا میام این ریموو رو کامنت میکنم، اجرا میکنم، بازم بنانا 2 اینجا برای من حذف شد. ولی اگر یه بار قبلش هم حذف شده باشه و توی ست من وجود نداشته باشه، قرار نیست به من خطا برگردونه. اگر وجود داشت حذف میکنه، وجود نداشت کاری انجام نمیده، دیگه به من خطایی هم بر نمیگردونه. خب حالا تو این بخش میخوایم بریم سراغ یکی از جذابترین متغیرهای چند آیتمی تحت عنوان دیکشنری. دیکشنری چیزی که توی همه نرم افزارها، برنامه‌ها داره استفاده میشه. خب و کار باشم خیلی باعث میشه که اون نرم افزار بهینه تر باشه. خب چجوری میتونیم از دیکشنری استفاده کنیم؟ تعریف کردن دیکشنری خیلی شبیه به ست. خب یعنی من اینجا فرض کن یک متغیری درست میکنم تحت عنوان دیک و اینجا کروشه رو باز و بسته میکنم. ما الان اینجا دیکشنری رو تقریبا تعریف کردیم، حالا باید آیتم ها رو داخلش قرار بدیم. ببین توی ست ما میمادیم تک به تک آیتم قرار میدادیم، یه و میذاشتیم میرفتیم سراغ آیتم بعدی. اوکی حالا هر نوع دیتا تایپی میتونست باشه. توی دیکشنری حتما ما اینجا آیتم اول رو باید استرینگ تعریف کنیم که میشه کلید دسترسی. خب مثلا من اینجا میگم که آقا first name، خب متغیر اینی آیتم اولم رو گفتم first name، بعد برای اینکه این first name هم داده ای داشته باشه گفتم 2 نقطه و جلوی 2 نقطه اومدم مقداری که میخواستم رو قرار دادم داخلش. خب دیکشنری ساختارش کلا به شکل کی ولیو هستش، یعنی کلید و مقدار. خب یعنی کلید من first name مقدارش رو، کلید من last name مقدارش 2، کلید من مثلا ایمیل
مقدارش حالا یه آدرسی. خب حالا یه آدرسی بعد یکی دیگه از مواردی که مثلا داره، برای مثال ما اینجا میخوایم که آدرس این شخص رو هم داشته باشه. خب یه کلید تعریف میکنم تحت عنوان آدرس. خب بعد مقدار این کلید رو هم من میتونم دوباره بیام یه دیکشنری جدید تعریف کنم و اینجا مثلا بگم که بگم که آدرس یک. خب آدرس یک 2 نقطه این مقدار داشته، بعد دوباره یا کپی ازش میگیرم اینو میگم آدرس رو ببین تا کلید تکراری گذاشتم اینجا به من خطا داد. اوکی پس مقدار تکراری نباید وجود داشته باشه. اینجا میگم آدرس تو سیتی، بعد مثلا اینم استیج و پستال کد. اوکی این به این چیز. حالا من اگر بیام و پرینت کنم دیکشنریمو توی اینجا اجراش کنم، ببینید که به این شکل کامل دیکشنری رو داره به من برمیگردونه. خب برای مثال من اینجا میخوام به نیم دسترسی داشته باشم، به فرست نیم اسم کاربر میخوام دسترسی داشته باشم دیگه. میگم پرینت کن فرست نیم رو. خب و اینجا برنامه رو اجرا میکنم، جون رو به من برگرده. خب حالا اگر ما بیایم برای حالا فرض کن ما یادمون مثلا نمیدونستیم که داخل این دیکشنری چه کلیدایی وجود داره. خب اشتباه اومدیم از یک کلیدی استفاده کردیم، مثلا به جای فون فرض کن مثلا ما یک کلید فون نداریم. خب میخوایم بگیم فون کاربر رو برگردون، شماره موبایلش رو برگردونید. من اگر بیام به این شکل که اینجا نوشتیم دیکشنری کروش باز و بسته، براکت باز و بسته و کلید رو داخلش قرار دادیم، به این شکل اگر بیام فون رو صدا بزنم، خب اتفاقی میفته به من خطا میده. میگه آقا من کلید فون رو پیدا نکردم. خب چجوری میتونم من از این خطا فرار کنم؟ اینکه بیام وقتی دیکت نوشتم اسم متغیرم رو نوشتم، خب بیام از متد get استفاده کنم و اینجا فون رو قرار بدم. حالا اگر من برنامه رو اجرا کنم، اگر فون وجود داشته باشه که مقدارش رو به من برمیگردونه، اگر فون وجود نداشته باشه اینجا نان رو به من نمایش میده. پس ما 2 تا روش داشتیم برای دسترسی، یعنی دسترسی پیدا کردن به مقادیر کلیدها، خب یعنی یا ولیو ها. حالا اگر میخوایم که خب ما یه ولیو داریم میخوایم اونو تغییرش بدیم، خب به چه شکلی ما میتونیم تغییر بدیم؟ 2 تا روش. یکی این که بیایم و از همون مثل لیست استفاده کنیم، یعنی این که بگیم که آقا اسم متغیرمون رو بنویسیم، براکت باز و بسته و اینجا فرست نیم رو مثلا بذاریم و مقدارش رو تغییر بدیم. خب حالا من اینجا مثلا اینو میکنم امی. خب حالا اینو اجرا کنم میبینید که خب اینجا امی رو به من برگردونده، یعنی اول جان بود، حالا که مقدارش رو تغییر دادیم شده امی. این یه روشه. یه روش دیگه هم اینجوری که بیایم از متد آپدیت استفاده کنیم. به چه شکلی بیایم از آپدیت استفاده کنیم؟ بیایم متغیرمون رو صدا بزنیم، نقطه بذاریم، متد آپدیت رو بنویسیم، پرانتز باز و بسته. حالا اینجا کروشه رو باز و بسته میکنیم و هر کدوم از کلیدها که میخوایم مقدارش تغییر کنه رو اینجا وارد میکنیم. مثلا همین فرست نیم رو دوباره میخوایم مثلا اینجا بکنم مثلا لیلا. خب اینو الان اینجا آخر کارم میگم پرینت کن فرست نیم رو، برنامه رو اجرا کنم. ببین ما اول جان بود، بعد با استفاده از این متد به این شکل اومدیم تغییرش دادیم به امی و در آخرم به این شکل اومدیم آپدیت کردیم و گذاشتیم لیلا. حالا چجوری میتونیم که ما یه مقدار رو اضافه کنیم به این دیکشنریمون؟ ببینید ما الان خب کلید فون رو نداریم، درسته؟ من میخوام فون رو اضافه کنم دیگه. کافیه اینجا بنویسم اسم دیکشنری رو بیارم، براکت باز و بسته و فون رو بنویسم و اینجا یه مقداری رو داخلش قرار بدم. خب و پرینت کنم دیکشنریمو. برنامه رو اجرا کنم میبینید که
کلید فون داخلش اضافه شد، مقدارش هم به همین شکل. اینجوری میتونم استفاده کنم، یا اینکه بیام دوباره از تابع آپدیت استفاده کنم. خب و داخل تابع آپدیت براکت رو باز و بسته کنم و اینجا مثلا میذارم نامبر 2 یه عددی. خب و دوباره میام اینجا پرینت میکنم دیکشنریمو. برنامه رو اجرا کنم، میبینید که به این شکل ما تونستیم داده ای رو به دیکشنریمون اضافه کنیم به همراه کلید و مقدارش. حالا اگر بخوایم که بیایم و داده ای رو حذف کنیم از دیکشنریمون، خب باید بیایم چیکار کنیم؟ 3 تا روش تقریبا داریم. یکی با استفاده از متد پاپ، یکی دیگه استفاده از متد پاپ آیتم و یکی هم استفاده از دیلیت. خب حالا به چه شکلی؟ فرض کن من اینجا نامبر رو میخوام پاکش کنم. متغیر دیکشنری رو صدا میزنم و میگم پاپ کن چی نامبر. خب بعدش مثلا الان میخوام از متد پاپ آیتم استفاده کنم. خب پاپ آیتم میاد چیکار میکنه؟ پاک میکنه آخرین چیزی که به دیکشنری اضافه شده رو میاد پاک میکنه. خب برای این چیز جذابی نیست. ولی از دیلیت میام استفاده میکنم. من میخوام مثلا یک کلید دارم، فون رو میخوام دیلیت کنم. گفتیم یا میتونیم از پاپ استفاده کنیم یا اینکه بیام اینجا بنویسم دیلیت دیکشنری، اسم متغیر رو اسم دیکشنری رو بنویسم و اینجا کلید رو داخلش قرار بدم. الان دوباره من اینو پرینت کنم، برنامه رو اجرا کنم، میبینید که ما دیگه اینجا چی نداریم. توی این اول اینجا دیگه نامبر رو نداریم چون اینجا اینجوری پاکش کردیم. خب توی خروجی دومم دیگه فون رو نداریم. چرا؟ چون به این شکل اینجا حذف. خب حالا چجوری میتونیم روی دیکشنری پیمایش داشته باشیم؟ ببین من یه حلقه فور مینویسم اینجا. خب اول صرفا مینویسم اینجا ولیو مثلا. خب و میگم این داخل دیکشنری اینجا پرینت میکنم ولیو. اجرا که میکنم ببین ولیو ها رو به ما برنمیگردونه، صرفا داره مقادیر رو به ما برمیگردونه. خب یعنی کلید ها رو داره به ما برمیگردونه. خب من اگر بخوام فقط ولیو ها رو داشته باشم، مقادیر رو داشته باشم، کافیه اینجا که دیک نوشتم یک نقطه بذارم و از ولیوز استفاده کنم. حالا که برنامه رو اجرا کنم میبینی که چی به من برگردون؟ ولیو های هر کلید رو اینجا به من برگردون. حتی این دیکشنری که ولیو کلید آدرس بود رو به صورت دیکشنری رو به من برگرد. اوکی یه موقعی میشه که ما هم به کلید احتیاج داریم هم به مقدارش احتیاج داریم. برای این منظور من اینجا میگم for key و value. خب حالا به جای اینجا به جای تابع values ما باید بیایم از چی استفاده کنیم؟ از items بیایم استفاده کنیم. خب و اینجا میگم خب k و value. حالا که اینجا اجرا کنم میبینید که هم کلید ها رو به ما برگردون هم مقادیرش. میبینید هم کلید هم مقادیر، هم کلید هم مقادیر. اوکی پس به این شکل ما تونستیم روی دیکشنری پیمایش داشته باشیم. دیگه که دیکشنری قابلیت تو در تو داره، یعنی داخلش میتونی چند تا دیکشنری دیگه هم داشته باشی، میتونی حتی لیست داشته باشی و ازش استفاده کنی. خب رفقا توی این بخش میخوایم در مورد دستورات شرطی صحبت کنیم، دستورات if, else و elif. ببینید که کلا به چه شکل استفاده میشن. ما دستورات شرطی رو کلا برای چی استفاده میکنیم؟ برای اینکه حالا چند تا متغیر رو با همدیگه فرض کن مقایسه کنیم و اگر مقایسه مثلا درست بود بیایم و یه پیامی توی خروجی نمایش بدیم. درسته؟ من این متغیر درست میکنم مثلا a برابر باشه با 50، b برابر باشه با 30 و z هم برابر باشه با مثلا 10. خب میخوام بگم که اگر a بزرگتر بود از b بیا یه پیامی رو به من نمایش. اوکی
میگم چی؟ میگم که آقا if اگر A بزرگتر بود از B دیگه، خب اینجا پرینت کن A از B بزرگتره. اوکی. حالا اینجا میگم آقا اگرم بزرگتر نبود پرینت کن B از A بزرگتره. خب حالا اینجا میخوام یه شرط دیگه هم بررسی کنم. برای اینکه شرط پشت سر هم بررسی کنیم میایم از الیف استفاده میکنیم. میگم که آقا اگر برابر بودن با هم دیگه بیا و پرینت کن A برابر با B. ببینید اگر یادتون باشه ما اینجا دستورات شرطی حالا بزرگتر کوچیکتر اینا رو توی بخشای قبلی اینجا بهتون گفتم بالاتر. خب حالا یکم ویدیو رو عقب بزنید میتونید ببینیدشون. یه لحظه یکم بیام پایینتر میرسیم به اینجا. ببین مساوی یعنی بررسی میکنم دو تا مقدار با هم برابر باشن. علامت تعجب با مساوی بررسی میکنن که دو تا مقدار برابر هم نباشن، یعنی مخالف هم باشن. علامت بزرگتر بزرگتر مساوی و کوچیکتر مساوی. اوکی. ببین من الان اینجا برنامه رو اجرا کنم به من میگه A بزرگتر از B. خب کافیه من اینجا B رو بزرگتر از A کنم به من میگه B از A بزرگتره. اینجا میاد else اجرا میشه. خب ببین میگیم if. خب دقت کنید میگیم if شرط گذاشتیم A بزرگتر از B. اگر A از B بزرگتر باشه میاد این دستور رو اجرا میکنه. اگر A از B بزرگتر نباشه، چون اینجا من اومدم از الیف دارم استفاده میکنم دوباره چک میکنه میگه A برابر با B باشه. خب اگر باشه خب اینو پرینت میکنه، اگر نباشه این بار میاد میگه else پس B از A بزرگتره. پس اول چک میکنه A بزرگتر B هست یا نه. اگر بود که میگه A باید B بزرگ. بعد بررسی میکنه مساوی هم باشن. اگر مساوی نبودن این بار میگه خب پس B از A بزرگتره. به همین راحتی. خب الان میخوایم مثلا یه شرط دیگه بررسی کنیم. اینجا میگم if A مخالف B، اگر A با B برابر نباشه خب میگم A برابر هست برابر نیست با B. اگر ترو باشه خب میاد این پرینت رو اجرا میکنه. خب اگر که ترو نباشه اینجا میگیم else دو نقطه A چی هن؟ برابر همه. ببین ما الان A چنده 50 B هم 60. خب برنامه رو که اجرا کنم میگه A برابر نیست با B، یعنی یعنی علاوه مقداری با B برابر نیست. کافیه که بیام اینجا یکی از اینا رو برابر هم قرار مثلا من این B رو میکنم 50. خب حالا که بیام اجراش کنم میگه که آقا A با B برابره. ببین ما اینجوری نیست که فقط یه بار از if میتونیم داخل بدن اصلی استفاده کنیم. حتی زیر مجموعه if هم ما میتونیم بیایم و چیکار کنیم از یه شرط دیگه ای استفاده کنیم. مثلا من اینجا گفتم آقا اگر A با B برابر بود خب اول پرینت کن A با B برابره. بعد میگم if A بزرگتر از Z داشتیم، آره Z بود، پرینت کن A بزرگتر از Z. خب حالا که من اینو اجرا کنم میبینین اول میگه A بزرگتر از B، خب اینو پرینت کرد. بعد دوباره اینو چک میکنه، اگر این برقرار بود اینو پرینت میکنه. دقیقا همین کار رو اومده اینجا برای من انجام داده. پس الان با if و else و elif آشنا شده. این if میگه اگر این شرط فلان بود این کار کن، elif میگه وگرنه اگر این شرط فلان بود این کار کن، else میگه اگر هیچ تا شرط برقرار نبود این کار کن. اوکی. مورد بعدی مورد بحث چیه؟ ما میخوایم وقتی که میخوایم دو تا شرط رو با هم بررسی کنیم. خب یعنی میخوایم بگیم آقا if A با B برابر باشه. خب میخوام بگم if A برابر با B باشه و A از Z بزرگتر باشه. این و رو با استفاده از and میگم A بزرگتر از Z باشه. خب و بیا مثلا برای من پرینت کن این چیز رو پرینت کن. خب این شرط در صورتی همیشه تروه، یعنی میاد اینو برای من اجرا میکنه. خب
که هر دو تا شرطی که اینجا نوشتیم برقرار باشه. ببین من الان اگر اینو اجرا کنم، چون هر دو تا شرط برقراره، خب این پرینت رو به من نمایش میده. کافیه بیام زد رو، خب این من اینجا کافیه بیام مقدار زد رو خب تغییرش بدم، یه چیزی بذارم بزرگتر از A باشه، مثلا میذارم 60. خب اینجا میام السم رو برای این شرط میذارم دیگه، میگم else دو نقطه پرینت کن مثلا یکی از ایناه. خب یعنی آ مخالف بیه و آ اینجا بگیم کوچیکتر از زده، یعنی بزرگتر نیست کوچیکتر. خب بالاخره یکی از اینا اتفاق افتاده دیگه. ما الان اینو اجرا کنم میبینید که اومد else برای من اجرا شد. چرا؟ چون که این شرط فالس شده، خب یعنی درست نبوده، برای همین اومد else اینجا برای من اجرا شد. حالا وقتی که میخوایم بگیم که نه هر کدوم از این دوتا شرط درست بود، این خط پرینت اولیه اجرا شه. خب هر کدوم از این شرط درست بود، یا این درست بود یا این درست بود، این دستور چاپ شه. اینجا میام اور میذارم، یا میگم آقا اگر این شرط برقرار بود یا این شرط برقرار بود پرینت کن این. خب وگرنه اینو مثلا پرینت. الان که بیام اجرا کنم میبینید که خب پرینت اولی رو اجرا کرده. چرا؟ چون شرط A برابر باشه با B اینجا ما تروه. من کافیه اینم رو تغییر بدم. خب حالا که اینو تغییر بدم، یعنی برنامه رو اجرا کنم، خب یه لحظه A بزرگتر از اینجا A بزرگتر از Z شد. خب اینو میکنیم 80. حالا که برنامه رو اجرا کنم میبینید که دیگه این پرینت اجرا نشد، اومد و else داره اینجا برای من اجرا میشه. پس اینم از اند و اور. یه چیز دیگه داریم تحت عنوان not. خب حالا not چی کار میکنه؟ میخوایم بگیم که آقا توی شرط هم اینم باشه مشکل نداره، میخوایم بگیم که آقا اگر A بزرگتر از Z نبود، خب میگیم not A بزرگتر از Z دو نقطه بیا این کارو خب بیا و کوچیکش کن. آره میخوام بگیم که آقا اگر A از Z بزرگتر نبود، یعنی این شرط خب A از Z بزرگتر نبود، فالس شده. خب و میخوایم یه مقداری اجرا بشه، این مقدار که نمیتونه زیر مجموعه ایف اصلی باشه اجرا شه، باید بیاد توی else اجرا شه. برای اینکه این فالسی که باعث این A بزرگتر از Z که فالسه رو برای اینکه تبدیل کنیم به ترو و باعث بشه این خط اجرا بشه، از not استفاده میکنیم. این ما الان A بزرگتر از Z نه، خب پس میشه فالس. بعد not گذاشتیم ولی این خط اجرا میشه. الان نگاه کن دقیقاً این خط اینجا اجرا شد. چرا؟ چون با استفاده از not اومدیم چیکار کردیم؟ اومدیم نتیجه این شرط رو برعکسش کردیم. به همین راحتی. خب رفقا توی این بخش میخوام در مورد با حلقه ها باید صحبت کنم. خب حالا تو چند تا بخش قبلی یه مدل از حلقه رو دیدیم، حلقه فور. حالا توی این بخش هم دوباره معرفیش میکنم. ببینید ما دو نوع حلقه داریم. یه حلقه وایل داریم خب که ما اینجوری وایل رو مینویسیم، اینجا شرط براش میذاریم خب دو نقطه، و حالا اون مقداری که اون عملی که میخوایم توی حلقه هی انجام بشه رو بهش اضافه میکنیم. این یه نمونه حلقه است. حالا چجوری میتونیم ازش استفاده کنیم؟ فرض کن من اینجا یه متغیر دارم تحت عنوان آی. خب آی رو مقدارش رو 1 میذارم. میگم آقا یه حلقه دارم تحت عنوان ویل. خب وای ببخشید. بعد میگم تا کی این حلقه اجرا بشه؟ تا موقعی که آی کوچکتر یا مساوی 10 باشه. خب و هر بار بیا پرینت کن آی رو و اینجا آی رو به علاوه مساوی 1 قرار بده. خب من اینجا برنامه رو اجرا کنم میبینید که خب اومد چیکار کرد؟ اومد یکی یکی عدد رو هی چاپ کرد از 1
و تا 10. چرا؟ چون گفته بودیم آی کوچیکتر مساوی 10. حالا به چه شکلی اجرا میشه؟ ببینید حلقه وایل خب تو شروع مرحله اول میگه که آی خب کوچیکتر مساوی 10 هست، میبینی که آی 1 میگه بله هست. پس میاد پرینت رو اجرا میکنه. خط بعدی میاد آی به علاوه 1 میشه. خب دوره میاد بالا، دوره میاد توی شرط اینجا میگه آی کوچیکتر مساوی 10 شروع میشه. دوره میاد همین عمل هی اجرا میشه، هر بار اجرا میشه تا موقعی که بار آخر اینجا آی شد 10، اومد بالا چک کرد گفت آی کوچیکتر مساوی 10 هست، گفت آره هست. پس پرینت کرد آی که آخریش 10 بود و آی رو به علاوه 1 کرد شد 11. اومد بالا توی شرط چک کرد دید که کوچیکتر مساوی 10 نیست 11 است. خب که خیلی خب پس دیگه حلقه من تمومه. خب و نمیخواد اجرا بشه، اومد بیرون از حلقه و برنامه ما هم اینجا متوقف شد. پس این شد از حلقه وایل. حالا مثلا میخوای بگی که زودتر اینجا میگیم پرینت کن آی، خب میخوای بگی که وقتی که آی برابر با 3 بود خب از حلقه خودت بیا بیرون، زودتر بیا بیرون تا آخر نره. خب میای چیکار میکنیم؟ میگه آقا ایف آی برابر بود با مثلا 3 بریک کن از حلقه، یعنی حلقه رو بشکن بیا بیرون. خب من الان برنامه رو اجرا کنم، میبینی که تا 3 بیشتر اجرا نمیشه. یکی دیگه یه چیز دیگه داریم تحت عنوان کانتینیو، خب که باعث میشه حلقه چجوری بدون بگم از یه مرحلهش بپره. خب یعنی به چه شکلی بپره؟ چجوری؟ فرض کنم به جایی که اینجا بیام از این استفاده کنم، خب میام و اینجا قبل از اینکه خب این پرینت رو اینا رو داشته باشم، این پرینت رو میام تغییرش میدم، داشت میذارم اینجا و اینجا میگم که آقا ایف مثلا برابر بود با 8. خب بیا چیکار کن؟ بیا و دستور کانتینیو رو انجام بده. خب یعنی ادامه بده، یعنی کار خاصی نکن، از این مرحله بعدیش بپر ادامه بده. خب من الان دستور رو اجرا کنم، میبینید که آقا به ترتیب داره از 2 3 4 5 6 اینجوری اجرا میشه 7، ولی 8 رو اینجا به ما نمایش نداده، از 8 پریده. خب دور 9 10 11 اینو داره به ما نمایش میده. حالا چرا داره 11 نمایش میده؟ چون نکن ترتیب حالا جمع منها کردن من اینجا اشتباه بوده. نکن من اینجا مثلا آی 10 بوده اومده تو حلقه آیو کردم 11 خب و اینجا پرینتش گرفتم، برای همین 11 اینجا داره به من نمایش میده. این که از حلقه وایل. خب حالا ما برای حلقه وایلمون حتی میتونیم else بذاریم، یعنی موقعی که شرط که برقرار نبود بیاد و این else اجرا بشه. خب میتونیم بگیم که پرینت کن گودبای مثلا. خب الان که اجرا کنم تا 11 رو به من نمایش داد، آخرش هم گودبای رو به من نشون داد. این از کل حلقه وایل. بریم سراغ حلقه فور. حلقه فور خیلی جامع تره. حلقه فور حالا روی یه آرایه‌ای انجام میشه، روی یه لیستی انجام میشه. حالا من اینو کامنت کنم که به مشکل نخورین. خب ببینید من اینجا یه لیستی دارم تحت عنوان فروت، میوه ها. خب گفتیم که خب میخوایم حالا روی این لیست پیمایش انجام بدیم، کافیه بنویسیم for fruit in fruits، یعنی میوه‌ای که داخل میوه ها وجود داره و بیایم و چیکار کنیم؟ پرینت کنیم فروت. من اینو انجام بدم میبینید که تک به تک اینجا اومد برای من میوه ها رو چاپ کرد. خب حالا ما حتی میتونیم که روی یه لیست انجام ندیم، بیایم و روی یه استرینگ انجام بدیم. خب مثلا میگم آی این یه استرینگ داریم تحت عنوان امیر. خب و اینجا میگیم که خیلی خوب آقا پرینت کن آی رو. اگر برنامه رو اجرا کنم میبینید که میاد روی تک به تک کاراکترهای امیر این پیمایش رو انجام میده و توی خروجی به ما نمایش میده. اون دستورای بریک و کانتینیو همونجور که برای حلقه وایل استفاده کردیم توی فور هم همونجور میتونیم استفاده کنیم. خب و هیچ فرقی نداره. اینم از این.
ما یه چیز دیگه داریم، یک ماژول دیگه ای هم داریم تحت عنوان رنج. خب که حالا روی فرم ما میتونیم انجامش بدیم. میذارم تو بخشای بعدی بهتون میگم. کلا روی بخش جداگانه میذارم برای رنج و بهتون آموزش میدم رنج رو. برای فور هم ما میتونیم مثل چی مثل حلقه وایل الس بذاریم و یه مثلا متنی رو وقتی که شرط دیگه برقرار نیست پرینت کنیم. این هم به این شکل. خب رفقا، حالا بریم سراغ بخش فانکشن، یه بخش فوق العاده جذاب که کاری میکنه که ما دیگه نیاز نباشه کدامون رو تکراری هی بنویسیم. خب یعنی یه بار میایم یه کدی رو مینویسیم و هر موقع نیاز داشتیم صرفا تابع مربوط بهش رو صدا میزنیم، اگر مقادیری نیاز است بهش پاس میدیم و خروجیشو دریافت میکنیم. حالا به چه شکل؟ ما توی پایتون اگر بخوایم یک تابع رو معرفی کنیم، خب میایم کار میکنیم از کلمه دف استفاده میکنیم. خب دف به معنی دیفینای. خب برای تعریف تابع میایم از دف استفاده میکنیم. بعد از اینکه دف رو نوشتیم، ما باید بیایم نیم فانکشنمون رو اینجا قرار بدیم، یعنی با یه فاصله نیم رو بنویسیم، پرانتز رو باز و بسته کنیم و دو نقطه رو بذاریم. خب تابع هم میتونه مقداری رو بعد از این صدا زده شد، هم میتونه مقداری رو به کاربر برگردونه، هم میتونه مثلا یه محاسباتی انجام که داد توی خروجی چاپ کنه. خب حالا به چه شکلی؟ ببین من اینجا فرض کن یه تابع اینجا دارم، حالا اسمشو میذارم سام. خب و میگم پرینت کن مثلا 5 به علاوه 6. یه تابع گذاشتم برای جمع کردن. خب و گفتم پرینت کنه 5 به علاوه 6. من الان اگر برنامه رو اجرا کنم تو خروجی چیزی میبینم؟ نه. چرا؟ چون که ما تابع رو صدا نزدیم. این تابع رو تا صدا نزنی اجرا نمیشه. خب حتما باید بیای تابع رو صدا بزنی. وقتی که تابع رو صدا زدی، حالا که برنامه رو اجرا کنی میبینی مقدار 11 که حاصل جمع 5 رو بهت برگردونده. خب یعنی بهت بر نگردونده، توی خروجی برات چاپ کرد. حالا میخوایم کاری کنیم که این حاصل جمع رو بهمون برگردونه. خب برای اینکه حاصل جمع رو اینجا بهمون برگردونه، میاییم از مقدار ریترن به معنی بازگشت استفاده میکنیم و اینجا میگیم 5 به علاوه 6 کن. و من الان دوباره برنامه رو اجرا کنم چیزی میبینم؟ نه. چرا؟ چون مقدار بازگشتی رو دریافت نکردم و توی خروجی نمایش بدم. برای اینکه مقدار بازگشتی رو دریافت کنم، یا مثلا یه متغیری درست میکنم و میگم برابر باشه با تابع سام و اینجا میگم پرینت کن x رو. حالا که بیام اجرا کنم میبینید که خب مقدار برگشتی رو داره به من نمایش میده. این از یه موردش. مورد بعدی که توی تابع ها وجود داره اینه که خب ببین ما الان یه عدد ثابت اومدیم اینجا قرار دادیم. خب پس چه فایده‌ای داره که تابع بنویسیم؟ میتونیم بیایم متغیرهای مختلف رو هم به تابع ارسال کنیم. به چه شکلی؟ اینجا توی پرانتز تابع میتونیم بیایم بنویسیم نام 1 و نام 2. خب حالا ببین اینجا داره زرد زد اینجا برای من یه خطایی داره، میگه که آقا پارامتر نام 1 undefined، یعنی تکمیل نشده. پارامتر نام 2 هم به همین شکل. میام چیکار میکنم؟ خب اینجا تعریف میکنم، میگم که آقا نام 1 برابر باشه با 5، نام 2 هم مثلا برابر باشه با 6. خب حالا که بیام اینو اینجا اجرا کنم این شد 11. دوباره میام مثلا من اینجا یه کپی میگیرم اینجا قرار میدم، اینو میکنم مثلا 22، اینو میکنم 55. خب ببین اومد چیکار کرد؟ این متغیرش رو تغییر بدم. اینو میکنم z، اینم z باشه. او تی دادم. اینجا ما نمیدیم متغیرهایی که تعریف کردیم و روش عملیات انجام بدیم. باید بگیم نام 1 به علاوه نام 2. خب اینم به این شکل. و حالا که من برنامه رو اجرا کنم میبینیم که ما اینجا یه بار تابع رو صدا زدیم، اعداد 56 رو بهش دادیم و اومده حاصل جمعش به ما داده 11. دوباره اومدیم تابع رو صدا زدیم، اعداد 22 و 55 رو بهش دادیم، به ما
مقدار برگشتی بهمون داده 77. پس اینجوری ما الان تونستیم پارامتر یا آرگومانت یا متغیر به تابعمون ارسال کنیم و ازش استفاده کنیم. اوکی. حالا ببین بعضی وقتا ممکنه که شما مثلا نیاز یکی از متغیرها همیشه باید یه داده دیفالتی داشته باشه، یه مقدار دیفالتی رو باید داشته باشه. میتونیم موقعی که داری توی تابت حالا اون متغیر رو تعریف میکنی به این شکل، خب بیای بگی برابر است با مثلا حالا یه مقداری 50. خب حالا ببین ما اینجا که اومدیم نام دو رو مقدار کرد. خب من اینجا یه تابع دوباره میام تابع سامو صدا میزنم دیگه، نمیام نام دو رو بهش بدم. خب اینم مثلا میدم 40. خب الان که برنامه رو اجرا کنم ببین اینا که نام دو داشت 11، اونم 55 22 77، این 40 رو اینجا بهش دادیم، عدد دومش رو از دیفالتش برداشت، گفت که 40 به علاوه 50 میشه 90. توی مقدار برگشتیش هم که 90 رو اینجا به ما برگردوند و ما هم توی خروجی نمایش داد. خب اینا از این مورد. یه مورد دیگه که ما میتونیم متغیر به تابع حالا اضافه کنیم و اینا، خب من میام اینجا این تابع رو کپی ازش میگیرم، خب و کدی که تا الان نوشته بودیم ما اینجا کامنت. اینجا خب ما این دو تا عدد تعریف کردیم، درسته؟ میتونیم بیایم ما از ستاره و آرمز استفاده کنیم. خب حالا یه اسم هر متغیر دیگه ای، خب مثلا نام. خب ستاره نامبرز میتونیم استفاده کنیم. حالا این چی کار میکنه؟ ببینید من اینجا میام فعلا چیزی بر نگردونه و چیز کنه نامبرز. خب من اینجا اگر بیام و تابع سام رو دوباره صدا بزنم و بیام مقدار رو بهش پاس، خب برنامه رو که اجرا کنم میبینید که اومد مقادیری که اینجا بهش پاس دادم رو به صورت تاپل به هم برگردون. اوکی، یعنی من اینجا کلا یه متغیر نامبرز اضافه کردم ولی یه ستاره قبلش گذاشتم. ستاره کلا تو برنامه نویسی به معنی هر چیه، یعنی هر چی متغیر. حالا این متغیر برای اینکه تو خود بدنه تابع بتونیم صداش بزنیم و ازش استفاده کنیم اومدیم یه نام برای اون هر چیه گذاشتیم، اینجا گفتیم نامبرز. خب و نامبر رو چاپ کردیم، دیدیم که به صورت تاپل اینجا به ما برگردونده. حالا میخوام که این سام هرچی عدد بهش داده شده بود رو برای ما جمع کنه. اوکی، چجوری میتونم این کار کنم؟ ببین ما میایم ما پیمایش روی این چی انجام میدیم، روی متغیر نامبرز انجام میدیم. خب یه آی تعریف میکنم میذارم 0. خب بعد میگم فور اینی که داخل، یعنی هر آیتمی که هر نامبری که داخل تاپل نامبرز وجود داره. خب میگم فور هر نامبری که داخل نامبرز وجود داره آی رو به علاوه مساوی اون n قرار بده. خب و آخر کارم میام چیکار میکنم؟ میگم ریترن کن وقتی که کار حلقه تموم شد آی رو برای من برگردون. خب اینجا میام یک متغیر تعریف میکنم، داده مقدار برگشتی سام رو داخل این متغیر قرار میدم و توی خروجی چاپ میدم. حالا که برنامه رو اجرا کنم به من 9 برگردون، حاصل جمع 1 2 و 6 رو که میشه 9 اینجا به من برگردون. حالا من هر n تا دیگه عدد بذارم اینجا. خب ببین مثلا من اینجا 5 میذارم، 56 میذارم، هر عدد دیگه ای رو من به عنوان متغیر به این تابع بدم. خب این تابع میاد چیکار میکنه؟ اونا رو با هم دیگه جمع میکنه و توی خروجی به من نمایش میده. پس ما به این شکل میتونیم n تا متغیر رو به تابعمون بشناسونیم، پاس بدیم. حالا اگر خواسته باشیم تکی هم از یکی از اون پارامترهایی که پاس دادیم استفاده کنیم، دقیقا مثل چیزی که توی تاپل کار میکردیم، یعنی اون نامبرز رو صدا میزنیم
براکت رو باز و بسته می‌کنیم و حالا شماره ایندکس یا شماره جایگاه اون رقمی که می‌خوایم ببینیم یا از ولیوش استفاده کنیم رو می‌ذاریم حالا 0 1 2 3 به بالا و ازش استفاده می‌کنیم. خب این که از هر چی داده خواستیم بهش پاس بدیم بدون اینکه برای داده‌هامون کلیدی در نظر بگیریم. خب یعنی بگیم که آقا افریم برابر با فلان، مثل اینجا که گفتیم نام برابر با این باشه، نام 2 برابر اون باشه. اینجا دیگه نیومدیم براش کلیدی در نظر بگیریم. خب همینجوری پشت سر هم اعداد نوشتیم. حالا ما میخوایم کاری کنیم که آقا n تا کلید با مقدارش رو بتونیم به تابع پاس بدیم و ازش استفاده کنیم. خب به چه شکلی؟ ببین من اینجا میام یه تابع درست میکنم تحت عنوان اینفو مثلا. خب که میخوام اینفورمیشن حالا اون داده‌ای که مقادیری که بهش پاس میدم رو برگردونم. خب میام پرانتز رو باز و بسته میکنم و از 2 تا ستاره استفاده میکنم. خب و حالا اینجا مثلا اینفو رو قرار میدم. اینجا میگم پرینت کنه همون اینفو رو، تابع اینفو رو صدا میزنم و حالا کلید با مقدارش رو میتونم بهش بدم. خب به این شکل مثلا میخوام بگم آقا نیم مساویه با مثلا امیر. خب بعد اینجا یه ور میذارم میگم سنش برابر با 29. بعد مثلا من میخوام بگم تو شهر مثلا تهرانه. خب تهران. حالا که ما اینجا برنامه رو اجرا کنیم میبینیم که به صورت دیکشنری اینجا داره به ما داده برمیگرده. خب و حالا دیگه تمام کارهایی که با دیکشنری میکردیم اینجا داخل بدن تابع میتونیم با متغیر مثلا اینفو که حالا من اینجا اسم گذاشتم استفاده کنیم. برای اینکه مثلا به یک کلید دسترسی داشته باشیم بهتره که بیایم ما از get استفاده کنیم. خب حالا چون که داریم فله دیگه این یک متغیر ولی و مقدارش اینو بهش پاس میدید، بهتر از get استفاده کنیم که اگر کلیدی نبود خطا نخورد. خب من اینجا میذارم حالا چاپ میکنم و میبینید که به خوبی داره اینجا به من نمایش میده. یه مفهومی توی توابع وجود داره تحت عنوان اسکوپ. خب لوکال اسکوپ و گلوبال اسکوپ یعنی چی؟ یعنی اینکه نگاه کنید من اینجا یه تابع دیگه درست میکنم تحت عنوان اسکوپ. خب میام و 2 نقطه میذارم، ببخشید اینجا 2 نقطه میذارم. خب و یه متغیر رو داخلش تعریف میکنم تحت عنوان x، مقدارش رو میدم 10 و میگم پرینت کن x. درسته؟ من این رو اجرا کنم الان اینجا تابع اسکوپ رو صداش ندادم، ببخشید. من اینو الان اجرا کنم میبینید خب 10 رو داره به من برمیگردونه. درسته؟ الان من اگر بیام بیرون از تابع اسکوپ دوباره بخوام به این x دسترسی داشته باشم آیا میتونم؟ نه نمیتونم. چرا؟ چون ایکسی که داخل این اسکوپ تعریف شده برابر با 10. خب حالا من اینجا یه ایکس دیگه ای داشتم که شده 346 بهش داشتم. خب مثلا حالا یه متغیر دیگه میذارم میگم یو. خب اینجا هم میگیم یو، اینم میگیم یو. خب حالا که من کد رو اجرا کنم میگه که آقا متغیر یو تعریف نشده. درسته؟ پس این شد که آقا ما به متغیری که داخل یک تابع تعریف شده بیرون از اون تابع به متغیر دسترسی نداریم. اوکی؟ ولی متغیری که بیرون از تابع تعریف شده، مثلا اونجا یه متغیر تعریف میکنم تحت عنوان m، مقدارش رو میذارم 15. خب متغیری که بیرون تابع تعریف شده داخل تابع بهش دسترسی داریم و میتونیم ازش استفاده کنیم. من اینجا این یو رو برمیدارم، مرسی، و میبینید که 15 رو اینجا به من نمایش داد. خب رفقا توی این بخش میخوام چند تا از تابع‌های پرکاربرد پایتون رو بهتون آموزش بدم، مثل تابع رنج، تابع تاریخ دیت و کلا تابع‌های مربوط به عملیات ریاضی. خب اینا رو میخوام بهتون معرفی کنم. بریم سراغ تابع اول، تابع رنج. خب این من یه پرینت میذارم. ما یه تابعی داریم تحت عنوان رنج. این تابع میاد چیکار میکنه؟ تابع میاد نقطه شروع خودش رو دریافت میکنه. خب
نقطه‌ای که نقطه‌ای هم که باید وایسه یا متوقف شدم رو دریافت میکنه، استپ هم دریافت میکنه. خب حالا این استارت استاپ استپ به چه معنیه؟ نگاه کنید، ما وقتی میگیم استارت، نقطه استارت یعنی میگیم که از این عدد شروع کن، از 1 شروع کن برو به بالا، از 2 شروع کن برو به بالا. خب استاپ میگه تا چه عددی برم، مثلا ما میخوایم تا 10 بره، میگیم خیلی خب تا 11 برو، از 1 تا 11، 1 تا 10 رو به ما نمایش میده. استپ میگه چند تا برم بالا، یکی یکی برم، دو تا برم، سه تا برم، چجوری برم. خب ببین من برای مثال الان اینجا میگم 1 11 استپ 1 برنامه رو اجرا میکنم. خب ببخشید باید توی یه متغیر ذخیره‌اش می‌کردم، حواسم نبود. میام اینجا یه متغیر درست میکنم به اسم x. خب و انبار میام چیکار میکنم؟ خب حالا برای اینکه نمایشش بدم، خب ببین من اگه بیام همینجوری x رو بگم که خب x باشه، میگه آقا یه رنج 1 تا 11 است. خب برای اینکه نمایشش بدم باید بیام چیکار کنم؟ بایستی که اصلا بیام این کار کنم. آره من اینو بردارم قطع اضافه نکنم، یه فرم می‌نویسم x داخل رنج 1 تا 11 که یکی یکی هم می‌خوایم بره بالا. بعد میگیم حالا بیا چیکار کن، حالا بیا پرینت کن برای ما x رو. خب برنامه رو که حالا اجرا کنم می‌بینی که یکی یکی از 1 شروع کرده تا 10 داره به ما خروجی چاپ میده. اینو مثلا میذارم استپش دو تا. خب ببین از 1 شروع میکنه، یا 1 3 5 7 9 دو تا رفته بالا. خب و 5 تا 5 حالا یکی دو تا نگاه نمایش میده 1 و 5. خب این که از تابع رنج، یعنی کلا شما نقطه شروع، نقطه پایان و حالا استپش رو بهش میگی آقا چند استپ بره بالا، یعنی چند تا بره بالا. مورد بعدی تابع دیته. خب یعنی شما میخوای با تاریخ کار کنی. برای اینکه با تاریخ کار کنی توی پایتون همینجوری مثلا مثل رنجی نیست که یه تابع خاص داشته باشه بنویسید برات بیاره و بتونی ازش استفاده کنی. حتما بایستی که یک ماژولی رو توی کدت ایمپورت کنی. خب حالا چجوری باید ایمپورت کنی؟ اینجوری شما می‌نویسی آقا ایمپورت به معنی وارد کردن. چی رو میخوای وارد کنی؟ date time. خب حالا ایناشو میخوایش نه، میگی که آقا دیت تایم رو میخوام ایمپورت کنم. اوکی حالا که من اینجا مثلا میخوام تاریخ الان رو برای خودم برگردونم، خب بریم توی چیز نمایش بدم، میگم پرینت کن datetime.datetime.now. خب یعنی تاریخه، یعنی تاریخ و زمان الان رو من برنامه خروجی بگیرم داره به من برمیگردونه. خب حالا مثلا میخوام بگم که فقط سال رو برگردون، نقطه میذارم و year می‌نویسم. خب اینجوری میتونم year سال ماه روز. خب اینجوری میتونم سال و ماه و روز رو جداگونه بهش دسترسی داشته باشم. یا اصلا میخوام بگم که آقا توی یه قالب خاصی به من برگردون. برای اینکه بگم یه قالب خاصی به من برگردون باید از تابع strftime استفاده کنم. میگم که strftime. خب حالا چی نکن، این چیزی که خودش الان نوشت اینجا برای من صرفا میاد چی رو برای من برگردون، صرفا اومد عدد ماهو برگردون. خب ولی خب من مثلا ماه و سالم میخوام. اینجا میگم که خیلی خوب درصد years، بعد یه اسلش، بعد ماه، بعد درصد دی. خب حالا که برنامه رو اجرا کنم میبینی که خب داره میگه 26 13 8 26 26 فقط دو رقم آخره سال میلادی رو برای ما برگردون. اگر وای بزرگ بذارم چی میشه؟ میشه 20. اوکی حتی اگر مثلا به جای این امو این ام کوچیک ام بزرگ بذاری چیزشو برمیگرده، تایم استمپشو برمیگرده. پس این هم شد از روشی که ما تونستیم با تاریخ کلا کار کنیم، با زمان و تاریخ و اینا توی پایتون باهاش کار کنیم. خب مینت 50. خب حالا بریم سراغ تابع ریاضی. اوکی من اینا رو کامنت کنم. خب برای تابع ریاضی من اینجا مثلا پرینت میکنم. خب مثلا چند تا عدد دارم میخوام کمپینشون رو به من برگردونه، میگم مین. خب و اعدادم رو اینجا وارد میکنم، مثلا میگم 12
15 13 11 10 55 66. خب برنامه رو اجرا کنم 10 رو به من برمیگردونه. چرا؟ چون 10 کمترین عدده. حالا بین همینا بیشترین عدد رو میخوای، به جای مین میگی مکس. خب اینجوری میاد بیشترین عدد رو برای شما برمیگردونه. قدر مطلق یه چیز رو میخوای، خب برای اینکه از قدر مطلق استفاده کنی کافی از تابع ABS استفاده کنی. خب یعنی میگی ABS و من میگی آقا منفی مثلا 50. خب تو خروجی چاپ کنی به مثبت 50 برمیگرده، یعنی اون اعداد رو مثبت میکنه میذاره توی قدر مطلق. بعد مثلا چی؟ آره میخوای یه عدد رو به یه عدد دیگه به توان برسونی. خب میای از تابع POW استفاده میکنی، مخفف پاور. میای و میگه آقا 5 به توان 6. 5 و 6 عدد اول عدد پالی هست، 6 هم اندازه بالا چه که 5 به توان 6 اجرا کنی برات محاسبه میکنه و بهت برمیگردونه به همین شکل. خب اینم از توابع ریاضی. یه تابع خیلی جذابی داریم که میتونیم یه سری مقادیر رو از کاربر دریافت کنیم. خب به چه شکلی میتونیم دریافت کنیم؟ ببین من مثلا میخوام بگم یه متغیر دارم تحت عنوان نیم و میخوام نام کاربر رو ازش بگیرم. یه تابعی داریم تحت عنوان اینپوت. خب میگیم اینپوت و داخل پرانتز به صورت استرینگ درخواستی که از کاربر داریم رو مینویسیم. خب من الان برنامه رو اجرا کنم، میبینید که خب برنامه تموم نشد بودی. این متن رو من نمایش داد میگه enter your name. خب من اینجا مثلا نامو وارد کنم اینتر بزنم، حالا برنامه تموم میشه. اینجا نگاه کن، من یه پرینت هم میگیرم از نیم. خب این نیمو که ما مقدار دهی نکردیم اولش، صرفا داریم میگیم اینپوتی گذاشتیم و این مقدار ورودی از کاربر بگیریم داخل نیم ذخیره کنیم. حالا نیمو آخر کار میایم چاپ میکنیم. من اینجا برنامه رو اجرا کنم، نامو وارد کنم، نامی که وارد کرده بودم و توی خروجی به هم برمیگردونه. فقط یه مشکلی داره. ببین من اینجا مثلا یه ایج تعریف میکنم. خب این خود هینت آلبی اینجا من نشون داد. ببین ما اگر بیام از اینپوت خالی استفاده کنیم و بگیم اینتر کن سن تو و اینجا پرینت کنیم، ببین نامو که مثلا میذارم امیر، سن رو میذارم 26. خب اینجا که اینتر کنیم 26 به صورت استرینگ داره به اون برمیگرده. خب چجوری متوجه میشه استرینگ؟ نگاه کن، من اینجا تایپ رو میذارم h. خب یعنی تایپ مینویسم اینجا داخلش قرار میدم تا ببینیم که آقا متغیر h از چه نوعیه. میبینی که از نوع استرینگه. خب حالا تو بعداً خواسته باشی با این سن یا هر مقدار عددی که از کاربر دریافت کردی چیشو بگیری، یعنی یه سری کارهای انجام بدی، چون استرینگ اینجا دریافت کردی خب ممکنه بهت خطا بده. برای اینکه راحت تر باشی کافیه تابع اینپوت رو بیایی بذاری داخل تابع اینت. خب و حالا که برنامه رو اجرا کنی، من اینجا اسم وارد میکنم، سن رو وارد میکنم، حالا میگه این متغیر age از نوع اینتیجره. پس ما اینجوری هم تونستیم مقادیر رو از کاربر دریافت کنیم. خب رفقا تو این بخش میخوام بهتون بگم که ببین ما قرار نیست همه چیز کدمون رو همیشه خودمون بنویسیم. خب یه سری کدایی که خیلی پرتکرار بودن و و خیلی ازش استفاده میکردن اومدن در قالب پکیج هایی توی شبکه اینترنت قرار گرفتن. خب و ما میتونیم که بیایم و از اون پکیج ها استفاده کنیم. به چه شکلی؟ ببینید یه چیزی وجود داره، من اینجا یه سایتی برای پایتون هست تحت عنوان پایپی. خب توی پایپی نگاه کن نوشته پیدا کن، نصب کن و منتشر کن پکیج های پایتون رو. خب و ازشون استفاده کن. یعنی شما هر پکیج مورد نیازتو میتونی از این سایت پایپی داشته باشی و استفاده کنی. برای مثلا یه پکیج هست برای کامل کیس نوشتن فکر کنم. خب که ما میتونیم از اون استفاده کنیم. حالا به چه شکلی؟ ببین من یه سرچ میکنم کامل کیس. خب یه
پکیجی برای من آورده میگه کانورس میکنه متن رو توی حالت کامل کیس. من اصلا میخوام به جای اینکه خودم مثلا بنویسم یا به کاربر بگم کامل کیس بنویس، خب کاربر هر جوری دوست داشت بنویسه، خب من خودم بیام کامل کیسش کنم. ببین اومده اینجا یه دستوری برای من نوشته برای نصب این پکیج پیپ اینستال کامل کیس. پیپ اسم پکیج منیجر پایتونه. خب اینستال هم که داره میگه آقا نصب کن، کامل کیس هم که میشه نام اون پکیج. خب من همین رو کپی میکنم و میام و داخل IDE اینجا قرارش میدم پیست. خب اینتر رو میزنم، ببین خودش میره وصل سرور میشه. خب و پکیج کامل کیس رو دانلود میکنه و روی سیستم ما نصبش میکنه. حالا باید صبر کنیم تا این نصب تموم شد. ببین تموم شد. به همین راحتی الان ما پکیج کامل کیس روی سیستممون نصب شده. حالا مثلا میخوایم ازش استفاده کنیم، کافیه اینجا من بگم آقا ایمپورت کن چی رو؟ کامل کیس. خب دقیقاً آره، کافیه بگم کامل کیس رو ایمپورت کن. حالا من اینجا میام چیکار میکنم؟ باید یه حالا شیگرایی و اینا رو توی مفاهیم پیشرفته یاد میگیرم. باید بیام یه شیئی رو از این کلاسی که اینجا نوشتم دریافت کنم. خب میام چیکار میکنم؟ یه متغیر تعریف میکنم تحت عنوان سی، میگم برابره با کامل کیس دات کامل کیس پرانتز بازوبسته. خب بعد اینجا فرض کن یه txt می نویسم و یه اینپوت رو میام از کاربر میگیرم، یه مقدار ورودی رو میخوام از کاربر بگیرم دیگه، میگم متن خودت رو وارد کن. خب بعد توی خروجی فقط کافیه که اینجا پرانتز گذاشتم اینجا سی که یک متغیری که اون داده های این کامل کیس داخلشه، بگم سی دات چیکار کن؟ هامپش کن. خب هامپش کن. چی رو هامپ کنه؟ ببخشید چی رو هامپ کنه؟ txt منو بیا و هامپش کن. خب و توی خروجی برای من چاپ کن. ببین من الان برنامه رو اجرا میکنم، این پاکش کنم که شلوغ نباشه. برنامه رو اجرا میکنم، میگه متن رو وارد کن. من با حروف کوچیک می نویسم hello I امیر welcome to my مثلا یوتیوب channel. خب اینو میزنم. خودش من الان چیکار کرد؟ کلمه به کلمه حروفای اول رو بزرگ کرد. می‌بینید؟ مثلا اومد خیلی کار راحت تر کرد. دقیقاً همین پکیج هایی که کار ما رو خیلی راحت تر میکنن توی سطح پایپی زیادن و دیگه مثلا نیاز نیست ما برای خیلی از چیزا بیایم خودمون دوباره کد بنویسیم. خب و راحت تر میتونیم از اینا استفاده کنیم. خب رفقا خیلی ممنون که تا اینجای ویدیو آموزشی همراه ما بودید. ویدیو آموزشی مقدمات پایتون تموم شد. یه چند تا نکته رو میخوام بهتون بگم. ببینید خب ما خیلی موارد کاربردی رو یاد گرفتیم، حالا مثل لیست و دیکشنری و تابع و اینجور چیزا. خب این که صرفا بیاین ببینین در لحظه تمرین کنید و اینا خوبه، ولی که بایستی شروع مسیر اول راهی حتما هی تمرین و تکرار داشته باشید تا خب یه سری از قوانین کدها ملکه ذهنتون بشه و همین که دستتون توی کد نویسی خب عادت کنه برای کد نوشتن سریع بشه. خب هی نباید 2 ساعت دنبال کلمات و اینا بگردید و اینکه برای خودتون خب یه سری پروژه‌های ساده ولی کاربردی انجام بدین که بیشتر با مفاهیمی که یاد گرفتین آشنا بشید، درک کنید مفاهیمو. مثل مثلا پروژه ماشین حساب خب یا مدیریت کتابخونه. این دو تا پروژه رو برای خودتون انجام بدید، سعی کنید آزمون خطا کنید، بپرسید توی گروه‌های مختلف، حالا توی تلگرام سرچ کنید گروه پایتون، این تا گروه هست که میاد میتونید مشکلاتتون رو بپرسید، به جواب برسید و استفاده کنید. خب این دو تا پروژه رو انجام بدید. حالا من قبل از اینکه ویدیوی دوره پیشرفته رو هفته بعد منتشر کنم این دو تا پروژه رو خودم انجام میدم، کلا توضیحاتش رو بهتون میدم و توی کانال میذارم، توی همین کانال یوتیوب.
میذارم که استفاده کنید، رفع خطا کنید، مشکلاتون رو برطرف کنید و یه راه بیفتید کم کم توی حوزه برنامه نویسی. همیشه یادگیری اولین زبان برنامه نویسی خیلی سخته، ولی وقتی که این اولی رو یاد گرفتی دیگه پله پله برات راحته که زبانهای دیگر رو هم یاد بگیری. خیلی ممنون که تا اینجا ویدیو همراه من بودین. لایک کنید، ساب کنید، حمایت کنید ازمون، واقعا یه دلگرمیه. تا ویدیو بعدی، فعلا.